خوب بیننده عزیز گرامی، امیدوارم که انشالله در وضعیت و حالت خوب قرار دارید. یک کمی دقت دهیم تا صدا و صورت به کدام شکل است تا اینکه انشالله برنامه را شروع کنیم. و بله، خوب، امیدوارم که انشالله صدا و صورت به شکل خوب است و در یوتیوب برنامه نشر شد و اینچنین در فیسبوک هم برنامه ما انشالله که به همون شکلی که همیشه ادامه میکرد ادامه دارد. اگر مشکلی در یوتیوب داشته باشید میتونید که برنامه ما را در فیسبوک هم دنبال کنید انشاءالله. خوب، امیدوارم بیننده عزیز گرامی در نشر برنامه در همراه بودن انشاءالله که کوتاهی نخواهید کرد و این سبب بیشتر آگاه شدن ملت و مردم در قضایای مهم کشور است که هر یک شهروند کشور ناگزیر است آنچه که برنامه‌های سیاسی و وضعیت و حالت‌هایی که در کشور می‌گذرد و در اطراف افراد مشخص و معین باید اکثر ملت و مردم از آن آگاهی خوبی داشته باشند، چون که آگاهی سیاسی و فهمیدن می‌تواند که شهروند از کامل وضعیت آگاه کند تا دیگر فریبی این دد و دیو و غول‌ها را نخورند. خوب بیننده عزیز گرامی، رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، امروز برنامه‌ای که تقدیمتان می‌گردد برنامه منبر مهاجر شماره 418 آن است و الحمدلله که امروز هم در خدمت شما قرار داریم و عنوان برنامه را چنانه که از اعلان برنامه دیدید، چرا شاهدان اسرار به ضرر گردانده می شوند. البته ما تا این روزهایی که قرار داریم، رحمانوف و رژیم کثیف او تا امروز تمام افراد معروف و افرادی که از این ملت و این مردم و افرادی که واقعا وطن دوست و ملت دوست بودند با هر شکل و با هر واسطه و با هر راه و اسلوب به ضرر گردانده شدند. البته اگر ما در تاریخ پس از به قدرت آمدن امام علی رحمانوف اگر کمی دقت دهیم، افراد زیادی که با او در رکاب یک جا دولت از دست ملت و مردم گرفتند و یک بنده و یک شیکه جنایت پیشه که تا امروز بالای این ملت و این مردم استبداد و ظلم می‌ورزند. ما حادثات و واقعات زیادی را در یاد داریم، اگرچند که انسان همیشه فراموش خاطر است، چون به گذشتن چند وقت و به گذشتن چند یعنی ماه آن حادثاتی که از سر آنها گذشت در حال فراموش میکنند. و این خاطر است که همیشه تذکر را به یاد دادن و به یاد آوردن و آگاه نمودن و بار دیگر آنچه که گذشته را به یاد ملت و مردم آوردن میتواند که ایشان را به روحیه همون
گذشته که داشتند یا در آن حالات یا در آن روزگاران چی تأثیرات داشتند، میتواند آنان که آگاه هستند و یعنی حادثات را شاهد بودند آنها را به یاد می آورد که بله این حادثه را من دیدم، بله این وضعیت و این حالت را من یعنی آگاه بودم و میدانم که چنین است. به این خاطر است که باید حالت و وضعیت هر یک کدام ما و شما همیشه و همیشه به وضعیت و حالتهای خوب یعنی دقت دیم تا اینکه ملت و مردم از حالت و وضعیت آن آگاه گردند. البته امروز که برنامه منبر مهاجر هم در همین راستا و در همین موضوع میخواهیم که قضیه هایی که در مورد آنچه که در کشور وطن و دولت ما گذشت باید تمام ملت و مردم بیشتر به آن روزگاران و به آن حالت ها و به آن یعنی روزگاری که چنین حادثات گذشته بودند وضعیت و حالت را بیشتر و خوبتر در آن روزگار فهمیده بودند، ولی به شکل خوب دیگر ما یک خط از کرایو گفته خانه من از یک طرف است، دیگر به این مسئله اصلا دقت ندادند. برای همین است که ما امروز در قضیه برنامه همین منبر مهاجر این عنوان را گذاشتیم که چرا شاهدان اسرار به ضرر گردانده می شوند. شاهدان اسرار بیننده عزیز و گرامی، اولا سیر را افرادی که در اداره این دولت و نظام کنونی کشور که در دست یک دودمان و یک عائله قرار دارد و کمک کنندگان این رژیم هستند، آنها یعنی بیشتر می توانند که آگاه باشند. مثلا جنرال ها، رئیسان یعنی وزیرها مثلا، یا اینکه جنرال های رتبه دار یا که اختصاصشان مخصوصی همون فرمان ها و همون عمل هایی که رحمانوف برای آنها امر میکند تا این قضیه را باید دقیقاً ببینند و هر امر و فرمانی که از جانب امام علی رحمانوف می شود دقیقاً به آن بدون دودلگی، بدون اینکه اندیشه کنند، بدون اینکه فکر کنند، یس جناب عالی گفته، در حال اون قضیه را دنبال میکنند. هر کسی که باشد باید کشته شود، به ضرر گردانده شود، زهر داده شود، هر حالت از یعنی که آشیانه های دهم و پانزدهم و ششم یعنی که هفتم به زمین انداخته شود، بعد از آن میگن که خودش خودش کشت یا که خودش از بالا پرتافته شد. خب دیگر با هر راه و وسیله افراد یا اپاننت های سیاسی و آگاه این ملت با هر شکل و با هر وسیله به ضرر گردانده می شوند. اینها اولین به ضرر گردانی افرادی که با نظام امروزه کشور می تواند که یعنی خواب و خوش یا که خوشگذرانی افراد این رژیم یعنی که چیکار کند، مثلا که به حالتهای وزمین گرفتار کند. از این جاست که نخست میکشند جنرال ها یا اینکه با فرمان جنرال ها افراد مخصوص یا اینکه افراد اجیر شده و کلر هایی که با فرمان افراد معینی از وزارت های چون کمیته دولتی امنیت ملی و وزارت کارهای داخلی و قواهای مخصوصی که در این دو نهاد قرار دارند و هر شکل و وسیله آنها به ضرر گردانده می شوند. البته این آغاز کاری هر یک مقامات قدرتی که فرمان و امرهای امام علی رحمانوف را بدون قید و شرط اجرا میکنند. اینا تمام ملت و مردم میدونند که اگر وقتی که امام علی رحمانوف هر نفری که از او خوشش نآمد یا اینکه نخواسته باشد که اون یعنی عمل بکند یا اینکه کارش یا گپش یا نوشتش یا نوارش یا برنامهش یا اینکه خش تبارش حتی برای رحمانوف پسند آید تا اینکه بخواهد که ضرر به همون نفری که با رحمانوف مخالفت دارد یا اینکه چیزی میداند با هر شکل به ضرر گردانده می شود. این یک مسئله عادی است که این تمام مردم از آن آگاهی دارند. انا اکنون منظور ما از اون افرادی که توسط فرمانهای رحمانوف این قضیه ها را عملی کردند، مثلا فرمان در یک شورای امنیت، در یک کروگ مخصوص یا اینکه خودی رئیس نهاد دعوت کرده برای او مسئله گذاری میکند که چرا محمد اقبال گپ زده است از شما پیش رای محمد اقبال نمیگیرید، در حال مثلا
یتیموف یا اینکه رمضان رحیمزاده یا شورخ یا اینکه یعنی که دیگرش قضیه در حال پروکرور گنرالی مثلا در حال با قضیه های باید که یگان کار انجام تیان. پروکرور گنرالی در با نوشتن نامه آغاز میکند. کمیته دولتی امنیت ملی به هر شکلی باید که این قضیه را افراد معینی را گماشته کند تا اینکه در رسانه ها یا اینکه در شبکه‌های اجتماعی یگان یعنی غوغای را با پا کنند، فرمای جواب در کار می‌دارند. خب اینها مرحله های هستند که در هر یک کشور میتواند یعنی بر علیه هر اپوننت سیاسی کشورهای دیکتاتوری چنین کارهای را انجام دهند. این یک طرف مسئله است و این برای اکثر مردم یعنی معلوم است که سیستم نظامی یا اینکه سیستم نظام دولتداری رژیم و رژیم های خودکامه بر علیه شهروندانشون به همین شکل و به همین صورت یعنی عملکرد انجام میگیرد. این یک مسئله است که یا اینکه سفرهای خدمتی که رحمانوف به هر کشوری انجام میدهد در اونجا ممرندوم های امنیتی امضا میکند، در حالتی که به یک دولت افریقایی رفتن و در اونجا ممرندوم امنیتی امضا کردن، این یک خنده‌خریش است که او کشور یعنی افریقایی یعنی من نگاه کردم با 11 کشور افریقایی تاجیکستان ممرندوم های امنیتی امضا کرده است که به خدا قسم شرمت میآید که او کشور افریقایی خودش بیچاره در وضعیت قرار دارد با ممرندوم امنیتی هم در رو میگیره امضاش میکنه. هدف از این ممرندوم های امنیتی امضا کردن یک مبادا که یک نفر مخالف اپوننت سیاسی با اون کشورها با هر راه و وسیله سفر کند و اونها در اونجا اونو بازداشت کنند و با تاجیکستان استردادش کنند و این شکل و شیوه است که رحمانوف از آغاز به قدرت رسیش حتی از آغاز سال 1993 مشاهد آنیم که چند نفر را از ترکمنستان به تاجیکستان استرداد کردند. رحمانوف به قدرت رسید و از همون آغاز به قدرت رسیش اولین استردادها از ترکمنستان که ملا معروف استراوشنی بود و چند نفر دیگر که از حتی ماه ینور دقتیت در کشورهای مشترک المنافع خاصتا ترکمنستان اولین استردادها سال 1993 رحمانوف که 10 دکبر با تانک ها و کلاشنیکوف روسی وارد دوشنبه می شود. این اعتراف خود لوکاشنکو و اعتراف خود پوتین. مایدروگ رحمانوف در دستش پولمیوت зашел в دوشنبه і короче боролся с бородачами, с исламистом. باز پوتینش به شکل دیگر همینه مای دروغ نمیگه محمد رحمانوف короче وارد دوشنبه شده با اسلامیستا جنگ کرد. یعنی فهمیده است که یعنی این گپو از منبع‌های ما مثلا نمیگیم که یعنی که یک نفر افرادی عادی پلکونیکی که اومده بود یعنی که در تاجیکستان و تا حالی یعنی که همه چیزاش هستند که همه ما و شما شاهدی یعنی که گپای اونها هستیم، یعنی که ما از اون صحبت نداریم. ما صحبت داریم از دو رئیس جمهور و دو رفیق و افرادی که خوب کمک کننده رحمانوف هستند، یکی لوکاشنکو و یکی پوتین که در این یگان شک و شبهه وجود ندارد که با اعتراف هر دوی اینها رحمانوف در دست پولمیات و بالای تانک های ازبکی و روسی وارد دوشنبه شد، مردم با خاک و خون کشید، کشت و قدرت گرفت. خب در این یگان یعنی که ما از پیش خودمون چیزی نگفتیم و این تمام ملت و مردم آگاهند که دقیقا رحمانوف با حالتی حالا فعلا یعنی که مرگزیده از بند علم ترسه، یعنی این مرگزیدن است، این مار رای خودش و با همین شکل وارد شدن از طرف ازبکستان با دوشنبه میداند که من همین شکل در آمدم و این فکر میکند که به همین شکل وارد تاجیکستان میشوند و من از قدرت دور میکنن و چنین و چنون میشود. چرا؟ چون رحمانوف دقیقاً با شکل اذیتی و کشتن و با بالای جسدهای ملت و مردم دکبر سال 10 دکبر سال 1990 وارد دوشنبه شد پس از اجلاسیه تقدیرسوزی 16 که در قصر ارباب برپا شده و زیر تدابیر امنیتی شدید ازبکستان و روسیه یعنی که این سسیه برگزار شده بود. خب دیگر همتون شاهدید و 30 برنامه در این قضیه انجام دادیم، تقریبا 32 برنامه و برنامه های صلح بود که کاملا در این قضیه براتون یعنی معلومات های کامل و دقیقه الحمدلله که بیان کرده بودیم. خب اکنون میریم روی مسائلی که امام علی رحمانوف با قتل و کشتار وارد دوشنبه شد
دولت گرفت و حالا هم او از همین راهی زوراوری که انجام داده شدگی بود از همون میترسه. چگونه؟ مثلا چون که میگن یک کشته کی را کشتی تا کشته شدی زور، یعنی که تو کشتی که کشته میشه. افرادی که نکشتن خب با همون راهی که الله سبحانه و تعالی راههای معمولی الله سبحانه و تعالی جان انسان میگیرد یا اینکه به یک مرگ نکوی خداوند حسن خاتمه براشون میده. چون رحمان رو به قتل وردیدشان بشد و از این مسئله همیشه نگران است. نگرانی رحمانوف از این قضیه یعنی برای همه ما و شما دیگر یگان جای شک و شبهش نیست. اکنون افرادی که در رکاب رحمانوف مثل یعقوب سلیم، مثل غفور سیدای، مثل قربانی چول، مثل سلطانی چول، مثل محمود خدای بردی، مثل خوجا کماندیر، مثل هزار و هزارهای دیگری که یعنی با رحمانوف یکجا بودند و در گرفتن قدرت خدمت به رای رحمانوف کردند و تا اینکه وارد دوشنبه شدند و بالاخره همه آنها به شکلها و به اسلوبهای گوناگون زندانی به قتل رسیدند و تا امروز دیگر هیچ درکی از آنها نیست. مردن بعضش از یعنی که دولت کنار گرفته شدند و نزدیکترین افرادی که با رحمانوف در نظام سیاسیش کمک کردند تا اینکه اون با یعنی که درست کردن حزب رسید. اول توپوی نمیدونست که حزب چیه، یعنی که فقط فکرش هم کمونیست بود، حزب کمونیست گاهی غیر حزب کمونیست یگان حزب دیگه هست. بعد دوستیوف گرفت تشکیل کرد حزب خلقی دموکراتی را براش گفت و اینه حزب خلقی یعنی که حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان یعنی یک یا اصلا همین یعنی که فرونت خلقی از نام همین حزب اصلا که بگیریم دقتیم حزب رحمانوف نام حزب فرونت خلقی است، اگر چنده که حزب دوستیوف درست کرده است ولی خوب دیگر براش گفتن که народная партия یعنی که народный фронт народный партия نگاه کنید یعنی народный фронт یعنی که فرونت خلقی و народный партия یعنی حزب خلقی با دموکراتیش داخل کردن. اولا حزبی یعنی که مردمی تاجیکستان بود یعنی که حزبی یعنی که نارودنی بود ولی بعد که گفتن که نه حزب خلقی دموکراتیش میکنیم دموکراتی را میداریم و نارودنی را یعنی که همین خلقی ترجمهش کردن خوب دیگر شد به یک حزب تبدیل و تا امروز هم که میبینید هست. دوستیوف هم برکنار کرد. بعد از اون خوب دیدیم که محمد سعید بایدلوف گویا اینکه هردشون وعده داشتن که من اول به قدرت میرسم و بعد از چند بدتر من به قدرت میارم. در زندگیش در وقت وظیفه دار بودنش پکوشینش کرد تا اینکه بکشش و بعد از اون با گناه به کله دیگه آدم زد. یعنی اینا همش کارهای هستن که رحمانوف از همون آغاز یگان نفر نمیخواست که یعنی که افرادی که با او در گرفتن این رژیم این تشکیل کرده امروزه سهیم باشن شریک باشن تا اینکه براش بیان دروش بکشن که ما هم همراه بودیم، ما هم جنگ کردیم، ما هم خون ریختیم. یعنی چقدر افرادی از کلوب کشت، از دنغره کشت، از دیگر مناطق کشت که همراهش بودن. یعنی قوات سلطان خدمتی کمش کرد در تشکیل این نلاک یا اینکه دیگر افراد زیاده من نمیتونم دیگه همه اونها را فعلا در اینجا برای شما بگم. خب این مهم اول رسیدنی به قدرت و بعد از اینکه به قدرت رسید همه اپوننت‌های سیاسی و افرادی که حتی با او همراه بودن اونها را هم بی‌ضرر گرداند تا اینکه دیگر قدرت در دست زیر دستش قرار دارد و هر کاری که بخواهد انجام میدهد. اینکه با مخالفان چیکار کرد دیگر اون قضیهش کاملا مهم نیست چون که همه دیگه شما میفهمید. اکنون امروزها شاهد مرحله های جدید شده ایستادیم. شاهد مرحله های جدید به خاطر اینکه بیننده ما همیشه گپ میزنیم امروز میخوایم که چندین سوال های را یعنی که برای ملت و مردم واگذار کنیم تا اینکه بدونن و بفهمن که مثلا چی وضعیت است، یعنی چرا شاهدان اسرار به ضرر گردانده میشوند. مثلا شاهد اسرار اساسی کیها هستند؟ البته گفتیم جنرال ها، رئیسای مثلا ستادها، رئیسای دپارتمنت ها، همین ها شاهدای اسرار هستند. یعنی کدام شخصان با معلومات حساس دسترسی دارند، کدام افراد با معلومات هایی که یعنی که اونها واقعا هم از طرف بالا میگن که فرمان بالا همون بالا فرمان گرفتگیان، کدام شخصان با معلومات حساس و دقیق دسترسی دارند، اینها زیر خطر قرار دارند. چرا بعضی شاهدان برای دیگران خطرناک میشوند؟ اگه سوال دیگه برای شما همین است که تو اینکه دقت
چرا بعضی سویدتل ها بعضی شاهدان یعنی که برای رحمانوف خطرناک میشوند یا اینکه وجود اون احساس خطر برای خود دولت بکنه، برای همین نظامی که تشکیل کرده است. منظور از دولت این است که بزیدی مردم تاجیکستان باشه، نه، منظور به همین یعنی که حکومتی که امروزه مثلا تشکیل کردگی هستند رحمانوف و یک حکومت خوناشام و دیکتاتوری، یعنی که انا همین افراد، چرا بعضی از افراد یعنی که همین شاهدای حادثاتی که هستند اونها برای یعنی که رحمانوف خطرناکند. خب این قضیه را یعنی که این دو چیزی که گفتم باید دقت بتیه که کدام شخصا و یعنی که معلومات حساس دسترسی دارند و کدام شخصا یعنی که بعض شاهدا برای چی یعنی که برای رحمانوف امکانی خطرناک شدن میتونن باشن. خب دیگر این سوال هاشو میخوایم که در ذهنتان خودتان فکر کنید تا اینکه با قضیه یا موضوعی که میگذاریم بیشتر یعنی که وارد شد که چی موضوع ما از چی عبارت است. بعد از آن چرا بعضی ای شاهدان یعنی که ناپدید میشوند، میمیرند، یعنی دلش میزنه، خوب غیب میزنه، در بعضی کشورهای اروپایی و امریکایی گشته ایسن، خیلی دیگه فهمیده خودتون، البته همونایی دیده ایسن خودشان هم خوب میفهمند که کیها را در نظر دارم. آیا همه یعنی که همین حالتهایی که ما گفتیم تصادفی هن؟ یعنی فکر میکنه که پروستاتا کمیتا یکی هم ترشتگیه، یعنی یکی اینو به ضرر گشتن یا اینکه همیتا نزا نه نزاش تو همیتا شتگیان، یا اینکه خوب فکر کنه یعنی که شاهدای سیرها همون بعضی ای شاهدا یعنی که یعنی که منوش که سیر زیاد میدونن یکی میمبرن، یکی همیتا میگریزن میرون، یکی نوپدید میشون، یعنی که همه همینو تصادفیه، یعنی случайность یعنی که نوپدید میشون، میمبرن، به ضرر گردونده میشون، یا اینکه مقصدناک همین کار میشوه. در کدام حالتا یعنی که مردم یعنی که در همین وضعیتایی که با شاهدا صورت میگیرد مردم شبهه پیدا میکنن. البته مردم تاجیک همیشه در حالت شبهه زندگی دارن، اما ما شاهد بسیاری از حالت‌های هستیم که مردم از همین حالت در شبهه میآیند که برای چی ترش داخی چی تری کار شد. مثلا همین مسئله حاج حلیمه بگیریم، آخه دادرش یا اکش آمد به مجره خودش با پای خودش اومد چی در آورده کشتش، یکون جا نبود قطعی اکش نبود، برای چی شما در آورده کشتی اکایم را، برای چی گکنه؟ برای مردم سوال تا حاضره، یعنی هیچ کس نمیتونه را مثلا بفهمه برای چی زخر چینکورا ای دوشنبه روانش کرده غرم پیشی یعنی که بلگی میزنه میکشش، در حالتی که امکان نداره که او را میکشتن، ولی برای اینکه سیر میدونست الک زخرچنکه رئیس امانی یعنی که همون وزارت کار داخلی ضروریش که کشتنش درست. یعنی پس چی معنی داره این کار؟ یعنی این آیا شبهه در دل مردم نمیدرویه؟ میدرویه. آیا همون یک هفته دو هفته دیگه برای در وظیفه کار کردنش بود به مسکو میرفت، ولی چرا کشتش؟ چرا به ضرر گردونده شد؟ اینو چیزایی هستن که مردم در فکر میزنن که خی من قطعی بچه امکیم بچه اکم خشتابورم همسایم در همون یعنی که نهاد کار میکنه و همون گفت که الک زخرچنکو یه هفته پس یا 2 هفته پس یعنی که باید اون میرفت در تاجیکستان دیگه نمیستاد، حتی بار بانش زدگی بود به مسکو، زن کودکش قدی باید میخواست میرفت مسکو، برای چی نزاپد نه یه هفته پیش کار باز کردنش کشته شد. نگاه کنی خوب دقت کنی، آیا مردم در همینا فکر نمیکنن؟ بله فکر میکنن، یعنی که همه شاهدا یعنی برای چی به همین شکل یکی نابود میشوند، او را مردم همچون شاهد نمیدونن، یک کارمندی مقامات میدوننش، ولی در اصل او شاهدای جنایت های رحمانوفن که همین خیلی ناپدید میشوند. درست؟ و فکر میکنی که حالتو یعنی که یکمش تصادفیه، دیمش یعنی که مردم در شبهت انداختگی مردم که برای چی همیتا شد، یعنی برای چی نمی حالت به همین شکل انجام شد، یعنی اینا چیزی هستن که مردم در فکر می آورد. اکنون سوال های دیگری که به ذهنی بیننده برنامه باید مهم باشد، نقش مقامات تفتیشاتی، مقامات следственный
عدل کمیته و همونایی که در هر نهادی چی کم کمیته امنیت چی در وزارت کارهای داخلی چی در پروکراتورا و در نهادهای دیگه یعنی نقش مقامات تفتیشاتی چخله وقتی شاهدی مهمی حالتها ممبر یا ناپدید می شود چگونه باید تحقیق مستقل انجام داده شود آیا فکر میکنید که وقتی رحمانوف یا شاهد بی‌ضرر گرداند مقامات تفتیشاتی از کمیته دولتی امنیت ملی از وزارت کارهای داخلی آیا میتواند که همین تفتیشات مستقلانه انجام دهد و دقیقاً بگه که انا با این شکل کشته شد انا این زهر داده شد انا سلطان یعنی که قواتفا به این شکل کشتید زهرش دادید سهراب قاسم خانیتری دادید انا استاد نوری را مثلا به این نمود خیلی زهر داده کشتش این استاد همزاده را به این شکلش کرده فلانیش در درونی یعنی که سویت یک لوچه یک نور داخل کرده که آیسته آیسته ضعیفش میکنه میکشش یعنی که آیا نهادهای تفتیشاتی مقامات قدرتی کشور در تفتیشات یا اینکه در ناپدید شدن یا در مردن یا در بی‌ضرر گردانده شدن بعضی از شاهدان یعنی وردیکت یا اینکه همون تشخیص دقیق درست آیا ارائه میکند یا اینکه نه چرا در بعضی پرونده ها مردم به نتیجه رسمی اعتماد نمیکنند این باز با مردم برمیگردیم برای چی مردم در وردیکت یا در تشخیصی که مؤسسه های تشخیصی یعنی که نهادهای وزارت کارهای داخلی و سود اکسپرتیز چنونه که میگیم یعنی که اکسپرتیزهایی که انجام میتین چرا مردم باور ندارن در شفافیتشون برای چی یعنی این خودتون سوالا رو جواب بدید ما در نیاز به گپزنی من نیست در اینجا یعنی اینا سوالهای هستن که بیننده باید به خودش بپرسه و جواب پیدا کنه ما یگان گپ در این برنامه یعنی که در آغاز برنامه این یک اسلوب جدید روانکاوی است که در علم روانشناسی یعنی که باید برای مردم سوال ایجاد کنی تا اینکه مردم خودش پاسخش بکوه این سوالی که گفتم یک تا باید شما خودتون پیدا کنید بکوید خب این قضیهش در مقامات تفتیشاتی یکمش یعنی که ناپدید شدن و فوت مردن یعنی که از بین آیا شما یعنی که همون نهادهای تفتیشاتی وزارت کارهای داخلی و کمیته دولتی امنیت ملی را یعنی که مستقل میدونید که انجام میتونه میکنه دقیق و دیگرش که با بیننده با مردم با جامعه چرا در بعضی پرونده ها مردم با نتیجه های یعنی که رسمیه که نتیجه میتین باور ندارن مثلا همین قضیه قتل عایشه کریمه بود یعنی که در ناحیه عبدالرحمن جامی دیدید که یعنی که بچه شامودین پروکرور ناحیه های 100,000 گرفتگی حیله کرده گشت از پدر یعنی که شوهر او دختره پلش گرفت از 100,000 کمیته دولتی امنیت ملی هم خپای پروکراتور هم خپای این دیگه خیلی کار نکرده ایستن چرا چون که پول گرفتگیان و دیگر مردم میدونن که بازدگی خط کشتگی زنشه یکی پدر مادر شکایت دارن هم یگان گپ خبر نیست چرا چون که بچه شامدین پول گرفتگی شریف زاده گنرال شامدین شریف زاده را بچهش بیروز پول گرفتگی با هم خاطر دیگه یگان گپ نیست و امکان نداره که اونها چکو کنن یعنی که معین شود خب دیگر بازم بعد از نشر مقاله‌ای که نشر کردین در این قضیه امیدواریم که حتما یعنی که تاثیر خودشه یعنی که خواهد رساند دیگه مسئله در مسئله همین چیزی که گفتیم تجربه کشورهای گوناگون دیگر را میبینیم که مثلا دولت‌های دیگر که شاهدان مهم محافظت میکنن ما میدونیم که در دولت‌های اروپا در دولت‌های امریکا حتی روسیه تا جای یعنی که دولت‌های دیگر شاهدای همین قضیه ها را یعنی که زشیت свидетели میگن اگر اهمیت داده باشه کدومی در آسیا باشه کدومی که در کشورهای دیگر یعنی که حمایت شاهدان یک عدل های مخصوص است هم در وزارت کارهای داخلی می شود و هم در کمیته دولتی امنیت ملی ولی در تاجیکستان ما یعنی که смерть свидетелей یگان نمود خیل یعنی که زشیت свидетели گفتنی چیز نه نهاد داریم و نه یگان نمود خیل گپ خبر ایتری چیز در تاجیکستان ما وجود ندارد زشیت свидетели برای چی برای اینکه свидетель کشیدی تو باید بمبری تو شاهد کشیدی حتما باید به ضرر گردانده شی درست برنامه حفظ شاهدان
یعنی که در تاجیکستان یگان نمود خیلی اهمیت داره، اصلا اهمیت نداره به فکر من، ولی بازم شما خودتون میتونید که فکری انداز نظر خودتون رو برای خودتون بگید. خب این سوال های بدن که یعنی که ذهن شما را به فکر کردن وادار کرده است. تا اینکه بعضی از حالت های هست که امکانی فهمید یعنی اون مسئله را خودتون میتونید که بکوید، بپرسید و در این قضیه یعنی که دقت جدی بدید. تاثیر ان همین حادثه هایی که حوزی من یعنی که نوپدید شوی شهیدان و وضعیت و حمایت نکردن شهیدان یا که کمیته یا اینکه عدل زشی تصویر دیتیلی نداشتن، همه همین ها یعنی که با جامعه آیا یگان یعنی که همین حادثه ها تاثیر دارن یا ندارن، باید اینم خودتون در ذهن خودتون بگذرونه و بره که آیا همین کارو با منفعت دولت ملتن یا اینکه به ضررش. آیا همین حالت ها باوری مردم به عدالت سودی یعنی که پس نمیکنه؟ همین چیزی که ما در بالا گفتیم، آیا اعتماد مردم، باوری مردم به همون یعنی که عدالت دادگاهی و عدالت سودی یعنی که پاس نمیبره که ما یگان نمود خیلی عدالت در کشور ما وجود ندارد؟ آیا همین میتونید که درست دقیق خودتون به خودتون تشخیص کنید؟ درست باید چیکار کنیم که شاهدان خودشون در امنیت احساس کنند؟ آیا در وجود در بدن رژیم رحمانوف شاهدان حادثه های وحشتناک، قتل، دماد رحمانوف کشته باشه، دختر رحمانوف کشته باشه، رستم قطی شورخ دخترک اوکراینی را کشته باشند، کشته باشند نه کشتگیان و دیگر قتل ها، و چقدر اسماعیل دختر را کشتگی چیکار کرده؟ آیا شاهدانی که همون دخترکایی که در اونجا شاهدای همین حادثه بودند، آیا شما فکر داره که همونها اگر شهادت بدن که اسماعیل دخترک کش تجاوزش کرد، اینایی اومد نیتری کرد، ایش اومد تری کرد، آیا شاهدان خودشون در امنیت احساس میکنن؟ هیچ وقت نه. چرا؟ چون که به نظر من خوب دیگر همه خیلی، ولی شما با خودتون بگه که شاهد قتل رستم کدوم باشه، شاهد قتل شورخ باشه، شاهد قتل اس اس باشه، شاهد قتل دیگرش باشه، آیا همینا خودشون در امنیت احساس میکنن؟ هیچ وقت در امنیت خودشون احساس نمیکنن. اکنون بیننده عزیز گرامی، همین سوالی که ما ارائه کردیم این در ذهن شما باید باشد که یعنی که بعضی از شاهدا پرونده های یعنی که عجیب غریب پیش می آید که از دادن شهادت یعنی که پس از اینکه پیش از اینکه باید شهادت بدن غیب میزنن نفوت میشن، یعنی میستن میگه شاهد سویدی تل نیست. یعنی مثلا عزت امان دیده که همون نفر 266 سو موندگی بدستن 366 من از پرده یعنی که ایست درآمد دستن فلانی و چه برات دفشکی وضعیت بزیبا پر گریخ برفت عزت امان هم قدرم اتکفتش نیفتش که 260 مای 230 مای بتیاش گرفتن بردن ترماش کردن برای اینکه بازم مردم شکنن اترکمنستان یک کدوم دولت یک کس پیدا کردن $10,000 عزت امان ایمان گرفتگی، ولی اون رو آشین صفقه کردن. آیا اون درست میگه دروغ میگه؟ مهم کمتری کرده است. وقتی خودشون بخواهند بر علیه یک نفر اتهام وارد کنن هزارها شاهد پیدا میکنن. البته باید شاهدا بدانند که وضعیتشون روز قیامت خیلی وخیم و بد است و شهادت بر دروغ دادن در مقابل یک انسان بیگناه خیلی وضعیتش بزیب است. آیا برای تحقیق ان همین حالت ها یعنی کمیسیون مستقل بین المللی جلب می شود؟ خوب دیگه خودتون بسین فکر کنید که آیا در قضیه عزت امان یگان کمیسیون بین المللی دعوت شد، همین قضیه را دید؟ آیا در قضیه رخشانه حکیم و یگان شاهدای یعنی که مثلا کمیسیون های مستقل بین المللی دعوت شد دیدن قضیه را؟ آیا در قضیه دلیر امام علی همین کار شد؟ آیا در قضیه احمد ابراهیم همین کار شد؟ آیا در قضیه یعنی که شاکر جان حکیموف همین کار شد؟ آیا در قضیه یعنی که الفت خانی محمد شای و همین کار شد؟ آیا در قضیه یعنی که احمد شای کامل همین قضیه شد؟ آیا در قضیه یعنی که همراه خان ظریفی همین مسئله همین کار شد؟ آیا در قضیه سید جعفر عثمانوف همین کار شد؟ نه نشد. درست. پس چی فکر میکنید؟ یعنی آیا همین گپایی که من گفته هستم یعنی که تهمتن، دروغن، آیا من یعنی که دولت دروغ تهمت کرده هستم که همین کارو هستن یا اینکه نیستن؟ سوال هستن که شما خودتون میتونید که همین قضیه را بکوه و جوابشو برای خودتون بگه. یعنی که وقت فکر شما یعنی که آیا دولت شاهدای قضیه ها را باید
حمایت کند یا اینکه شاهدای جنایت‌های داخلی عمومی مردم را در نظر دارم، یا اینکه باید که به شکل کار کند که اونا یعنی که تماما یگان نمود خیل کارشون یعنی که محو شود برود و هیچ کس دیگه شهادت داده نتونه. درست. خب واقعا بیننده عزیز گرامی، در وضعیت امروزی که ما و شما قرار داریم و میخواهم در قضیه علیشیر میرزان‌آباد، این قضیه سوال‌های بودن که به ذهن شما برای روانکاوی و برای اینکه من اگر گپ بزنم رحمان فیگون گپ بگم، ممکن است بعضی میگه شما فقط تهمت میکنی، شما فقط پیشوای ملت گپ میزنی، شما فقط دیگه کار نداره، گپ نداره. اما خاطر امروز فقط سوال داده ایستم. سوال من که همین چیزایی که من در برنامه سوال گذاشتم و با همین سوالام هر یک کدومتون خودتون جواباتا بگیرید که بعضیش من گفته گپا نام گرفتم تو اینکه ذهنتون پر ورید کنم، ولی باید چی نمیگرفتم، ولی باید یعنی نام زیادی بعد نمیگرفتم. چرا؟ چون یعنی که تو اینکه شما خودتون بیشتر باید در قضیه دقت میدادید، ولی اینا سوالای هستن که هر یک کدومتون باید خودتون از پیش خودتون گفتن بگیرید و قضیه را بفهمید که آیا من راست گفته هستم یا اینکه مبادای رحمانفر تهمت دارم یا مقامات قوه‌های قضایی یعنی که پروکراتورا، ملیسا، MVD همیارا تهمت کردن، سود میارا تهمت دارم. خب اما خاطر شما خودتون در این قضیه بکوید و سوالاتون رو پیدا کنید جواب باشه. خب اکنون میگذاریم در قضیه افرادی که سیر میدونن در و به ضرر میگردن. ما در عموم از آغازی به قدرت رسی رحمانوف تا امروز میدونیم که همه دانندگان سیر از بین رفتن، کشته شدن، ناپدید گشتن، به ضرر گشتن. درست. نامشون نگیرم دیگه، نیاز نداره که در آغاز برنامه نامشون بعضیش گرفتم. در پروکراتور گنرالی محمد نظر صالحوف یا محمد نظر صالحوف که یعنی که در پروکراتور و در مثلا MVD و در دستگاه پرزیدنت کار کرد، یعنی که چگونه کشته شد برای دانستن سیرش. بعضی از افرادی که باباخانوف یعنی که خوب دیدید که با کدام قضیه گرفتار شده، چی پرابلماش کردن، تو یوسف رحمان اومده با شکل یعنی که گویا اونا بعد از او شیرخان سلیم زاده بود، یعنی که چگونه وضعیتش کرد، چگونه بچهش از زندان کرده و میامی کورو. بعد ایو خوب یوسف رحمان اومد با باباخانوف خوب به همون شکل نگاهش داشت با او، یعنی که دیگه یگان چیش نکرد. درست. خوب یوسف رحمان با یگانه یعنی پروکرور گنرالی هست که با قدر گویا اینکه ممکن است همون یعنی که خداگی که دختر رحمانوف یعنی که داشت با همین فرزانه کوزه پشت ممکن همین جانشا کم ترک نجات داد. نه که حبیب الله وحیدزاده یگان خیلی خداگی نداره، بعد از اینکه کارهای را انجام میتید به هم وضعیت‌های بزیب میروه. برای چی؟ به خاطر اینکه برای رحمانوف شاهدای حادثه زنده بودنش ایزا پدلاه. رحمانوف حمدین شریف کشت، رحمانوف قهار عبدالقهار کی بود و پیش رمضان رحیمزاده رحیموف، یعنی که اون یک به ایمان ترین شخص بود. خب اون دیگه خودش آدمی هم تری چی بود او را به همون شکل موندگیه. ولی از محمد نظر صالح تا عبدالقهار رحیموف یعنی که و قبل از اون خوب یعقوب سلیموف دیدید که چیکار کرد و حمدین شریف دیدید که چیکار کرد و خوب دیگر آمد رسید به همین که به همین دونه یعنی به قچه رمضان رحیمزاده. و که قضیه ای دیگر معین است. این خدر جنایتی که در مدت این سالی انجام دادگیش واقعا 14-15 سال یعنی که این جنایتی که انجام دادگی است یعنی که 15 سال این جنایت کم نیست. یعنی که بگیم که 3 دوره تقریبا یک وزیری را انجام داد. یعنی یک وزیر اگر 5 سال باشه تقریبا 3 دوره حقیقتی اس یتیم فی مخوف که البته الان فعلا از پل زیرین گم شدگی است و امیدواریم که انشاءالله الی جهنم و بیس المصیر باشد. ولی قضیه همین است و اون چیزی که ما میدونیم شاهدان حادثه همه وقت از بین میروند و کشته میشوند و دور میشوند. رحمانوف هیچ وقت شاهدای یعنی که حادث شاهدای جنایتاش زنده نمانده است و زنده نمیماند. او اس باشه، او رمضان رحیمزاده باشه، او حبیب الله وحیدزاده باشه، او رئیس سود عالی باشد، او رئیس کدام ولایت ناحیه باشد، او رئیس پارلمان باشد، او رئیس کجای باشد،
مقامات قدرتی بیشتر و اگر جنایت‌های فراملی انجام شدگی باشد، خب همون نهادی که در همون جنایت شاهد است حتما اون از بین می رود. مثلا افرادی که در امضا شدن زمین به خطای بچین همراه خان ظریفی حتی حمایتش کرد، ولی بازم برد شکستی، یعنی که دادن خاک تاجیکستان به خطای، یعنی که برد سیاسی، برد دیپلماتی تاجیک نومید همراه خان ظریفی، ولی بازم زندانش کرد. خوب دقت کنید، اکبرشاه اسکندرов ببینید، قدرت در دست رحمانوف داد، یعنی که همین کار انجام داد تا اینکه یعنی که شکل به دست رحمانوف قدرت سپرید، ولی بازم برد زندانش کرد. رحمانوف به هیچ کس رحم نکرده است و شاهدای حادثه را هیچ کدامش زنده نمیماند. خب اکنون گذاشتیم در قضیه میرزان آباد. بعضی از معلومات های به اصلاح رسید که گویا از همون سفری که میرزان آباد از دوشنبه برمیگشته است بسیار یک سفر عجایب بوده است و در اون سفر گویا اینکه البته ای به من باور کردنی نیست، ولی خوب دیگر معلومات است، ما میگیم معلومات دیگه. گویا با میرزان آباد رئیس کمیته دولتی امنیت ملی را پیشنهاد کرده اشتگی بدستن، یا گفتنش که دوباره برمیگردی میای در خود کمیته دولتی امنیت ملی وظیفه را قبول میکنی، یا که با یک قوله که میای معاون کار میکنی و یعنی که وظیفه را میگیری. گویا که گفته است که من فکر میکنم در همین قضیه و این قضیه اس خبردار شده، گفتی که به ضرر گرداندشتگی هر مسئله ای که در گرانیتسا میشوه، یعنی ایرا значит رحمانوف سگی به وفاشه. ما یعنی که در ورسیایی که گفتیم که رحمانوف خودش کشتگی شد، ایرا آدمی که وظیفه‌ش ترک کردنی نیست، حالت مرگم قرار داشته باشه، اس مخوف هر کسی بخواه که وظیفه‌اش رو میگیرم. این از همین شامدین شریف زاده بگه وظیفه یتیم فهم میگیرم، یا میگن که پگه در جا گردن شکستگی خست جوش لوب بوی که نمی شارخ بگه ما رئیس کمیته دولتی امنیت ملی میشم، میبینه که در جوش سبزی خواه شارخ یعنی که گودی دوره انا میتره. به همون خاطر این قضیه را خوب که با دقت گوش کنید و بفهمید که شاهدان اسرار وقتی میگیم ما میبرند در قضیه عمومی، ولی سیردانی مهمی کشور هم نمیخواهد که مقام و وظیفه‌ش به کسی دیگر بتید. و به همون خاطر است که در کمیته دولتی امنیت ملی وظیفه گیرها نمیگن که ما وظیفه را گرفتنیم، که وظیفه را باید به من بتین. این طریق گپو اصلا یعنی که نشر نمیشود. چرا؟ تا اینکه مبادا در جای گردنشون نشکنه، تا اینکه مبادا در جای یعنی که به یگان وضعیت بیزی گرفتار نشوند. انا همین است که یعنی که وضعیت و حالت و آنچه که در کشور میگذره روز به روز یعنی که به حالت وخامت و به حالت یعنی که خیلی بدی و بدی قرار میگیرد، یعنی که ایستادگی است. خب این قضیه دیگه البته در مسائل آنچه که ما صحبت کردیم و ما گپ زدیم و ما براتون این مسئله را فهموندیم، همین است که وضعیت و حالت به همین شکلی خیلی وخیم و خیلی یعنی که غیری طاقت فرسا قرار داره. اکنون در قضیه کی میگذاریم؟ در قضیه تشییع. خوب دقت ببینید عزیز گرامی که صادر جاپاروف یک قدرت گرفت و چگونه کارها انجام داد در خدمت صدر جاپاروف بود و بالاخره چیکار کرد؟ یعنی رفیق خودش شخصی که در ترما یک جایه برآمدگی بود، یعنی برای مسئله ولست چیکارش کرد؟ یعنی که با در قضیه نامه 75 که با پارلمان کشور بود و با 9 سال زندان محکوم شد، یعنی که طلب کرده شد و بالاخره با 4 سال زندان محکومش کردند، که این خودش دلالت بر همین میکند که خوب دیگر این ولست یک چیزی هست که هر کسی که طامع به اون شود یعنی که حتما از بین می رود و نابود یا کشته می شود. اکنون وضعیت رمضان رحیمزاده داننده سیر به کدام حالت باشد و به کدام حالت باید قرار بگیرد، این باید دیگه که رمضان رحیمزاده خودش بدونه. اس یتیم فی مخوف در کدام وضعیت و حالت قرار دارد دیگر باید خودش بدوند. اکنون دیگر سلیمان سلطانزاده در کدام وضعیت کروپسیایی قرار دارد و چقدر پولدارای مردم و چقدر پول را گرفتن با عائله رحمانوف دادن دیگر باید خودش بدوند. رئیس پارلمان اگر یگان قانون‌های قبول شدگی باشد که اونها
یعنی که همه خیلی وضعیت باشن اونها خودش باید دیگر بدونه. سودی اولی حبیب الله وحیدزاده رئیس های امنیت های منطقه ها، البته در یعنی که رئیس کمیته سرحدات یگون پرابلم نیست چون قدشه خسری سامونه اوده یگون گپ نمیشه ایش انیق میگم اگر هم رحمان باشه و چی اگر لوبای سیران بدونه قدشه نمیکشه رحمانو همین گلوفا به شرالی گلوف یا پرابلموی داشت و باز گفتن ولی چون قدشه یعنی که پدر اشرف گلوف یعنی که خسری پروینه نکشتش یگون کارش نکرد یگون گپ نشد یا بک صبور دیونه روی یا اولم پرابلم دارونه که یگون کار همین قدش دخترش شپیلی ویلی کردگی باشه چیز نمیگه یک اگر قطعی دخترش شپیلی ویلی نشدگی باشه وضعیتت بزی وای این ایتری یعنی قضیه رو باید شروع مردم بفهمن. اگر رمضان رحیم زاده هم یگون بچه سپیچه یگون بچه سیفلیس میداد به یگون دختر رحمان فا بعد هیچ نمیگفتن یا مثلا اگر اما در دختری فحشه داره یتیم میدادش به یگون گفتی گپا چیزی رحمان فا خیلی بعد یتیم فا یگون گپ نمیگفت دیگه در غیر حالت قبر یا کندگی های یعنی اون چیزی که من میدونم همیه یعنی قوری اینا انیق کندگی تا گری لاکی گفتی گپا یگون راه ندارن اینا دیگه یعنی که حتما اسیر داشتگیشون یا امروز میبرن یا پگاه یا که در صدد انتظار مرگن این مرگشون انتظار کشده هستن که کی باید یعنی که ما هم انتظار مرگ هستیم هر دقیقه ولی از جانب الله سبحانه و تعالی اگر هر شکل نوشتگی باشه مهم حسن خاتمه برای ما مهم است. الله سبحانه و تعالی برای ما یعنی که روزگاری نیک خوبی را نصیب کند که تا به حسن خاتمه الله سبحانه و تعالی ما را از دنیا بگذراند ولی نه به اون شکلی که اینها به خاطر یعنی که ظالمی و به خاطر یعنی که کارهایی که انجام دادن منفور در نظر ملت و مردم به شکل‌های کشته شوند به شکل‌های یعنی که وضعیت و حالتشون به همین شکل باشد. پس شما آگاه شدید و فهمیدید که همه آن چیزی که امروزها در کشور ما و شما میگذرد این یک مسئله عادی و بازی نیست زیر یک یعنی که راه و اسلوبی که از پیش تخطیط یا کشیده شده هست به همون شکل کار ادامه دارد. پس دقیق انشاءالله اس یتیموف و مرگی بسیار بد میبره صاحب سیرهای زیاد رمضان رحیم زاده دقیقاً یگون نمود خیلی قدم و دشت نیست یگون نمود خیلی گپ خبر نیست یا دختری دخترش نداد به یگون چیزی رحمان فا وضعیتش همون شکل هست. سلیمان سلطان زاده رئیس کروپسیا همون خیلی حبیب الله وحیدزاده یعنی که خب دیگر معلوم است دیگر چی گپ است و چی قضیه به کدام از کدام شکل است. سودی اولی رفیق آزاده همکروس آزاده کسی هم که باشی تو فکر نکن که جون تو خلاصه یا فقط همین همکورس چقدر افرادی که همین آزاده را از نزدیک میشناختن در وقت‌های دانشجویی همینا همونا حتی نابود شدگیان برای اینکه شپیل ویلیای آزاده را میدونستن که در اونجا گپ میزنن گفته از همین جهت حتی همونها نابود شدگیان یعنی که همون دخترایی که اون قطعی آزاده بودن و می اومدن خونش میرفتن حتی همونا یعنی که نابود شدگیان و برای سیر میدونستن همون خاطر یعنی که طرف فکر نکنی که شما گویا میدونید یگان چیز و رفیق نزدیکت اینا دیگه برای شما کاری ندارن نه این گپ نیست حتما شما یعنی که منتظری یعنی از بین رفتن خودتان باشید تا اینکه شما سیر میدونید و سیرهای شما میدونید میتوند خطرناک باشد برای هر نفری ای اویله هر نفری از اویله که نزدیک هستید در خانه‌اش کار میکنید خدمتگارید در درون ماشین شدگی یگان بچه یگان تشمچک کردگی شفیاری عزیزموی شفیاری زن رستمی شفیاری یعنی که تخمینه شفیاری پروینه شفیاری فرزانه شفیاری فیروزه شفیاری هر کدامش هستی نزدیک تلخش هستی یگان سیرک میدونید بدون که کپای ترام سوختگی ترام باید به ضرر گردانده شوید و اونایی که پول میبرید قابچای پول میکشید شما هم زیر خطر قرار دارید به خاطر که شما دیدید میدونید شما به ضرر گردانده میشوید به همون خاطر از امروز دیگر قضیه‌تون رو باید هر یک کدومتون خودتون ببینید برای چی بازی من نمیخوام که مردم گپای منو گوش کنن به خاطر که واقعیتایی که همتون میدونید همین مسئله را کم ترک اگر فکر کنید برای چی من در اول برنامه سوال گذاشتم
برای اینکه بار خودتون عقلتون کار فرمی. و برای چی فعلا در تاجیکستان نمیخواهند که ما را تماشا کنن، بازی ما مبارزه میبرن همه کار. برای اینکه موقعیت ها را میگیم و چشم مردم کشوده میشود. دیگر وقت چشم مردم کشوده شد دیگر نمیتونن که در مقابل این مردم کار انجام دهند. این است به خاطر چی نمیخوان که برنامه های ما را تماشا کنن. ولی انشاءالله که هیچ فایده شون نداره. تو وقتی که امکانی گفتن حقایق هست حتما ما این حقایق هم میگیم. پس انشاءالله که تمام ملت و مردم و البته او بچه‌هایی که خطی خسر بچه‌های رحمان فقط بعضیش که سوزی بد هستن می نویسه در پیش من که من فلانی خسر بچه‌ش تری کردم، من فلانیش. شما هم در زیر خطر قرار دارید. تو فهمیده منظورم چی است دیگر. برای چی؟ به خاطر که اونا شاهد نمیمونند. اگه نوشگرید شکارش کردی نکردی بخوی برکی با یعنی که خدا گفتیم که در تپی سرت نزنه که دیگر گفته گپا به یگان چیز خلاص نشه. انا به همون خاطر هر کسی که با اینها همراهی در هر جنایت دارد، یا اینکه جنایت از اینها را میداند، یا اینکه شاهدی یکی از جنایت های اینها هست، یا اینکه با اینها یعنی که کارهای پس پردگی انجام داده است، یا اینکه میداند کسی کارهای پس پردگی انجام داده است، جان شما در خطر است. این قضیه را من از دلسوزی برای شما گفته هستم و بدونید. و هر کسی هم که وظیفه های سیردار را میخواهد که بگیرد، جان او هم در خطر است. و هر کسی که فعلا در این مقامات سری قرار دارد و کار دارد، جان او هم در خطر است. و هر نفری که نزدیک به عائله رحمانوف و میداند رابرا و کارها و یعنی بعضیش داشته، اونها هم در خطر جدی قرار دارند. و همون خاطر شما فکر نکنید که رحمانوف پس از خودش کسی که سیر میداند یعنی او را زنده میماند، یا آزاده، یا تخمینه، یا رخشانه، یا فیروزه، یا عزیزما، یا یعنی که فاطمه، یا فرزانه، یگون کسی که سیر میداند. با همون خاطر است که دیگه نمیگم آیا ملت عجایب میانکا و میکساش نمیگیرن. برای چی؟ برای اینکه اونا یعنی که دیگر تخمینه مثلا فیلیپین که میگیره. برای چی؟ برای زبان انگلیسی را گویا میدونن و اگه اون سیره بیرون نمیبرن خدا کشنگی میکنه 100%. اگه اون پرابلم ندارن تاجیک نمیگیرن. برای چی؟ برای کپشه که میبره بیرون. این است وضعیت و حالتی که باید هر کدوم شما خوب بدونید و خوب بفهمید. خوب بیننده عزیز گرامی، این مسائل بود که باید هر یک کدام شما در این قضیه ها آگاهیتون بیشتر و بیشتر بشود تا اینکه مبادا یعنی زیر خطر مرگ یا اینکه خطر بی‌ضررگردانی قرار نگیرید. پس وضعیت و حالت به همین بود و اون چیزی که ما گفتیم هم یعنی که همین است. خب پایان قسمت اول و اون چیزی که در موضوع برنامه ما بود تا اینجا یعنی که ما قسمت آغازین برنامه‌مون به پایان رساندیم. بخش دیگر در مسائل عمومی که الحمدلله از وحدت، از رامیت، از قبادیان، از رودکی معلومات کم هم باشد مهم رسیده است. یعنی که الحمدلله معلومات برای ما رسیده است از کانیبادام، یعنی که این چنین از مسچا، از کانیبادام الحمدلله معلومات های لازمه یعنی که به شکل های گوناگون از همه جهت الحمدلله که رسیده است. و اون چیزی که باید هر یک کدام ما و شما در قضیه بیشتر و بیشتر فکر کنیم، باید دقت بتیم که یعنی که کدام نقطه ها را ما میتونیم که به اصلاح با ما بنویسید و ما بتونیم روی اون بیشتر کار کنیم و ما بتونیم همون چیزا برای ملت و مردم برسونیم. خوب این دیگر قسمت و قسمت های دیگری که باید هر یک نفر شما را آگاه کنم در رامیت، در دوشنبه، در وحدت، در بعضی از منطقه ها بعضی از بزای پیداشته است که به دو شکل هستند. یا خیلیش ما را حقارت میکنن تا اینکه بفهمه ریاکسیای افرادی که در پیشش هستن و دیگرش میگه گارین زورای تلفنش یک جو پیدا کنیم و زنگ بزنیم تا اینکه شما را میخواهند بسنجند، تا اینکه یعنی که شما یگان ریاکس نشون بدید و شما را زیر خطر قرار بدید. و تمام تاکسی هایی که در رامیت هستند شما باید که با دقت بدید تا قضیه را
یعنی که به شکل بزیب نفهمید تمام تاکسی های رومیت چی است؟ یعنی که بز هستند و بز بودن تاکسی های رومیت دیگر یگان شک و شبهه یگان نفر از شما نداشته باشید. تمام تاکسی های رومیت یعنی که بز هستند. در پیش اونها صحبت کردن، گپ زدن یگان مسئله ده، باید که شما تماما در این قضیه یعنی که گپ نزنید. چرا؟ چون که گپ زدن شما امکانی یعنی بد شدن وضعیتتان میکند. به همون خاطر یعنی که وضعیت و حالت خوب بودی خط باشید. و معلومات های جالب الحمدلله از رومید رسیده در مورد شاه حسن، در مورد یعنی که کارهایی که انجام میتین، یعنی که همه چیزا الحمدلله برای ما رسیده ایستاده است. در مورد ماهی هایی که در رومید در حوضای کی هستند، در حوضای عزیزما هستند، خواهش میکنیم عزیزما یک کار کنه که همون کارمنداش در رومید خبر کند و همون کسلی که در ماهی هاش در رومید برآمدگی رنگی که در رمضان 40-50 تن ماهی را در درون دریا پرتافتید و مردم خر درون دریا میقپن گرفتن بردن در شنبه و در وحدت فروختن ماهی ها را، چقدر آدم کسل شد. یعنی که شما از اینا آگاهی پیدا نمیتونید کرده. با همون خاطر خواهش میکنیم عزیز ما در قضیه ماهی های مردگی که گل، همون ماهی هایی که در کسل برآوردگی در حوضای عزیز ما در امید، قبل از اینکه شما ماهی میخرید ای بزرگ خاصتا ساکنای وحدت و دوشنبه دقت جدی بود. البته اینا رو به همه منطقه ناحیه ها فروخته روان کرده اند. در وقتی ماهی خریدن دقت کنید که همون ماهی هایی که کسل برآوردگیان در دریاچه رومید تراکتور کوش میگیرن میپرتوینشون و این در دریا میروه ای ته میقپن میبرن در شنبه در یعنی که وحدت به منطقه زمرازید کرده روی کرده است. بعد از اون آیسته آیسته به ضررهای جدی برای شما جسمتون وارد میشه و البته او ضرر تیز نمیرسه، ولی ضرر آیسته آیسته به همه اعضای جسم و بدنتون رسیدن سر میکنه. از عزیزمو خواهش داریم که یعنی که یگان همون چقری را بکنن، علاو بزنن، اگر چند یک روز بو هم کنه، 2 روز بو هم کنه، زاتو مردم تاجیکستان رو نمیکشی. ولی وقتی که کارمندای تو یعنی که ماهیای حوضی مردگی تا دورو میشپن در درون دریا میپرتوین برای اینکه مصرفی نشود زیاد همین کارا میکنن، پس این تو مردم در زیر خطر قرار داده است با حوضی محیط. پس دقت بتیه این جنایتاتون انجام ندید. و ما تمام معلومات برای ما از رومید به همه شکل الحمدلله رسیده است. خدا را شکر خود امنیتی ها کار کرده استند دیگه، یعنی اینو دیگه فهمیدن که فایدهشو نداره. باز هم 2 نهاد دیگه موندگی MVD وزارت کارهای داخله نه، یعنی که کمیته دولتی امنیت ملی نه، از 2 نهاد دیگر موندگی برای ما اون معلومات الحمدلله که برسن. اگر میتونیم بگیم که از بسیاری از وضعیت ها و حالت های گوناگون خدا را شکر که اصلاح دیگر معلومات کامل دارد و همه اون چیزی که میگذرد به خوبی الحمدلله که آگاهی داریم. و در قضیه همون دچه‌ای که ای سومون بود اگر دیاتون باشد، فقط منبع حدود زیر 50 میلیون یا اطراف 50 میلیون چیکار میکرد؟ فروختنیش بدستن و گویا که رحیم غرمی خریدنیش بدستن. خب این معلوماتی نامعلوم است، درست است نادرست است، ولی همین معلومات از رومید به همین شکل رسید که بعد از اینکه اون یعنی که تاوخونه سامان کشف شد، گویا اینکه میخواست از بفروشش و اونم میفروخت به دست رحیم غرمی، میخرید به دستش. یعنی که خوب دیگر همیشه شکل. خب این معلومات های بودن که یعنی که از بعضی از حالت های تا اینکه برنامه هاشون نشر شوند مفصلا بعضیش یعنی که قبل از اون برای شما این معلومات را یعنی که بیان کردیم تا اینکه وضعیت یعنی که انشاءالله که با خوبی بتونی فهمیده. خوب بیننده عزیز گرامی، این وضعیتی که از داخل کشور و معلومات های کوتاه و به شکل های گوناگون بود. و در قضیه برادرانی که کمک های خودشون را رسوندن، حالا همون 25 نفر در 500 یوره تا حالا از 25 به 26 هم رسیده است، 25 نفر است و همون 19 نفر 250 یوره تا همون عدد 19 قرار دارد و امیدوارم که انشاءالله در همراهی کردن با اصلاح کوتاهی نمیکنید. معاش ماهی می و ایون واقعا هم داده شدگی نیست. یگان نفر یعنی که معاش کاملش نگرفته از ما
ماه گذشتگی از ماه اپریل دادیم، یعنی که تقریبا 15 روز مایه و ماه 15 روز مایه تو یعنی که 45 روز تقریبا معاش با شو گرفتگی نیستن. امیدوارم که انشالله برادرانی که در مسئله معاش هستن قضیه را باید خوبتر ببینید، سهم خودتان را بگیرید تا اینکه کار در همین اصلاح مدیا که فعلا تماشا دارید، اصلاح انگلیسی سابق به اصلاح مدیا تبدیل شد. دیگر در همین برنامه انشاءالله که تمام نوارهامون در همین گذاشته می شود، روشون کار که رفته است انشاءالله دیگر شروع میکنن در پادپیساتسیا کردن به شبکه یعنی که همین اصلاح مدیا و اصلاح لایف کوتاهی نکنید. امیدوارم که انشاءالله در پادپیساتسیا کردن به این دو شبکه که شبکه های خود شماست، امیدوارم که انشاءالله کوتاهی نخواهید کرد و این سبب بیشتر شدن یعنی که عدد بیننده های ما، البته معلومات برای تمام ملت و مردم رسیدن است که این خودش دلالت بر همون همراهیتون میکند. امیدوارم در همراه کردنتون با ما در همراهیتون کوتاهی نمیکنید. در گذاشتن لایک و پادپیساتسیا کردن نیست. همچنین اونانی که انشاءالله در منطقه های امن قرار دارید، یعنی که کاراتون رو باید انجام دهید، از هیچ چیز نترسید. نخوا یعنی که همین 50 لایک 40 لایک همیش خیلی داخل شد، یعنی که لایکاتون رو بگذارید داخل شد، پادپیساتسیا کنید داخل شد تا اینکه همراه بودنتون رو بفهمید. هیچ کس شما رو نمیفهمه که شما در کجا تماشا دارید و چی را تماشا دارید. فقط تنها مرد بودن در کاره، مرد زیستن در کاره و مردانه عمل کردن در کاره. برادرانی که در کانال اصلاح مدیا هستید وارد اصلاح لایف شوید و لااقل یعنی که لایک های خودتون رو بگذارید، پادپیساتسیا کنید در شبکه اصلاح لایف تا اینکه برنامه های ثبتی یعنی که مستقیم ما، پخش مستقیم ما همیشه در این کانال یعنی که می رود. پس کوتاهی نکنید و کوتاهی نکردن شما سبب یعنی که کار کردن ما و سبب شوقمند شدن برادران مبارز است تا اینکه میفهمند وضعیت و حالت به کدام شکل است و کار انشاءالله که ادامه پیدا میکنه. خب این چنین در کانال اصلاح مدیا پادپیساتسیا کردن به شبکه اصلاح مدیا نیست یک وظیفه عمومی و وظیفه مهمی هر یک مبارز است. پادپیساتسیا کنید به شبکه اصلاح مدیا، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. دقیقاً همون چیزی که 170 لایک و یعنی که در همون اصلاح بود در اصلاح مدیا هم تقریبا همون چیز است و گذاشتن لایکاتون سبب یعنی که بیشتر شدن عدد بیننده و سبب لایک‌های شما پادپیساتسیا کردن چیزی هست که یعنی که منفعت برای آینده مبارزه انشاءالله که خواهد بود. پس کوتاهی نداشته باشید تا اینکه ما بتونیم در نظرسنجی که گذاشته شده است، در نظرسنجی یعنی که اوضاع خودتون رو بتید. نظرسنجی ما عبارت از این سوال بوده است: به نظر شما کی بیشتر در نوبت به ضررگردانی قرار دارد؟ آنهایی که از جنایت ها آگاهند، گنرال های قدرتی، یعنی که در این 267 نفر در نظرسنجی 267 نفر اشتراک کردند. 76% آنهایی که از جنایت ها آگاهند، گنرال های قدرتی 24%، ولی آنهایی که از جنایت ها آگاهند 76%. خب بله، در نظرسنجی اشتراک کنید. نظرهای شما تاثیر خودشون الحمدلله که دارند. امیدوارم که انشاءالله در این کار ما را همراهی می نمایید. برادرانی که امکانی همکاری کردن با اصلاح دارید، کمک‌های خودتون برسانید. واقعا هم نیاز به دستگیری ها داریم تا اینکه کار پیش برود. کار پیش یعنی که با همراهی کردن شما می شود. برادرانی که در امریکا هستید واقعا هم یعنی که حالا هم 1200 چند یورو دیگه در پیپال نیاز داریم به خاطر معاشایی که بچه‌ها را در اونجا از اونجا میتیم. پس در پیپال کار خودتون انجام بدید. برادرانی که در امریکا هستید توسط زیل، برادرانی که در یعنی که پی اس این توسط زیل، توسط پیپال، توسط هر شکل هایی که هست انشالله که میتونید که کمک خودتون رسونید تا اینکه مبارزه کار خودش انشالله که ادامه بدید. خوب بله، همون تکستی که هست همون تکست کاملا بمونش. بله خب بله
بله. بفرما. آ آ آ خب برادر گرامی، وقتی که من نمیتونم میگیرم 2 بار 3 بار که گپ نمیزنید بعد باید خارج کنم. خب خب در مورد سیاوش معلوماتای کم روان کردید از نورآباد. امیدوارم که بچه‌های نورآباد در قضیه سیاوش سفید چشمه کار خودتون رو انجام میتید، یعنی که کارهاتون رو انجام بدید تا بتونیم معلومات‌های بیشتری در مورد هر نفری که ظلمی بیشتر انجام میتید انشاءالله که کارهامون رو انجام دادن بگیریم. پس در قضیه یعنی که این مسئله ها کوتاهی نداشته باشید انشاءالله. یا الله. اون چیزی که ما در عمومی برنامه یعنی که جای دادیم اونم یعنی موضوعی که امروز گذاشتیم موضوعی چی بود؟ موضوعی یعنی بی‌ضررگردانی بعضی از افراد، بی‌ضررگردانی صاحبان سر، و این الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم بعد وضوح یاد کرده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و كذلك نولی بعض الظالمین بعضا بما كانوا یکسبون. الله سبحانه و تعالی بعض ظالما را بر بعض ظالمای دیگر چیکار میکند؟ حکیم قرار میدهد. یعنی که نولی و همین شکل است که بعضی از ظالما را با بعضی دیگرش حکیم و یعنی که همراه میگردانیم به سبب آن چیزی که خودشون به دست می آورند. یعنی که اینا میدونن که یعنی که همین پرکرور گنرالی کسی شوه بعد یو مرگای بعد یو عبرتای بعد یو اونیشتجتای، یکی میدونن همون را باید بچکو کنن باید همون وظیفه را بگیرن. چرا؟ چون که یعنی که دنیا ایده که این قضیه هم معلوم است. پس فهمیده می شود که افراد میدونه که ممبرونه که باید با حتما چکو کنه، یعنی باید با وظیفه را بگیره، باید با در وظیفه قرار بگیره. یعنی که همین آیت واقعا هم بسیار وقتی که انسان میخونش میره برای یادآوری برای همون ظالما باید استفاده بیشتر برده شود که اصلاح جامعه، اصلاح خود مردم وابستگی و ضمین داره. وقتی که عدالت و پرهیزگاری زیاد می شود الله سبحانه و تعالی نیز احوال جامعه را به بهترین تغییر میدهد. بله بله بله. تلگرام. خب همین که وقتی که نمیدونم برای چی صبر میکنه، برای چی خب میکنه وقتی زنگ میزنی. زنگ که زدی گپ زاخه، یعنی که نه که زنگ زدن جای خب کردن نیست کو. خب بله وقتی آغاز یعنی که صحبت شما شد میتونید که یعنی که داخل شوید صحبت کنید اگر این خواسته باشید که مثلا در برنامه اشتراک کنید. و من صحبتی که باید انجام میدادم الحمدلله انجامش دادم و دیگر مهم نیست که یعنی که چی کسی میخواهد صحبت کند یا اینکه نمیخواهد صحبت کند. مهم برنامه من و سخنرانی من در وقتی معین خودش الحمدلله انجام شد و باید در همراهی کردن در مبارزه هر یک نفر برادر و خواهر دقت جدی بتید تا اینکه بتواند یعنی که در قضیه وطن با هم کار کنیم. پس نباید اینکه شما یعنی که بشینید خب و خاموش
تا اینکه بچه ها خلاص کنن خیلی بعد ما یگان کار میکنیم. مرد همون مردی است که در قضیه خودش داخل میشود و وضعیت و حالت به خوبی خودش میفهمد و میبیند که یعنی که چی حالت چی کارهای صورت میگیرد. پس در مبارزه همیشه سهم خودت بگذار، کوشش بکن تا اینکه کار انجام میتی برای آینده وطن و ملتت یعنی یک نتیجه خوبی به دست بیاره این ملت. ممکن است بعضی شما بگه که نتیجه در دست ما نیست، ولی 100% نتیجه در دست ما نیست. نتیجه در دست الله هست و فقط عمل میکنیم و بعد از عمل کردن امیدواریم که الله سبحانه و تعالی ما را به نتایج دلخواه میرساند. ان شاء الله امیدواریم الله سبحانه و تعالی ما را به نتایج دلخواه خواهد رساند. خب بله، بعضی از قضیه هایی که از بعضی از منطقه های کشور به ما میرسد واقعا خیلی بد هستند، ولی تا همون جایی که امکانی گفتن آن در برنامه منبر مهاجر هست ما بیان می‌داریم، ولی همه آن چیزی که یعنی که میرسد به ما همه اون نمیتونیم در این برنامه بگیم. امیدواریم که انشاءالله در برنامه‌های دیگری که در همین یوتیوب انشاءالله که برگزار می‌شود و در کانال اصلاح تاشکا تیوی یعنی گوگل میگذاریم، در اونجا هم انشاءالله که هست، در یوتیوب هم خداخواه میگذارانش و دیگر میتونید که برنامه‌مون رو دقیقاً به همون شکل یعنی که دیدن بگیرید و اون چیزی که وظیفه ما و شما هست انجام عمل‌هایی که قابل رژیم رحمانوف یعنی که بتواند رژیم رحمانوف به شکل به چالش بکشد که الحمدلله ما کارمون انجام میدیم. در قضیه اون چیزی که با ایران یعنی که ربط داشت، دیروز در تشییع جنازه آیت الله خامنه‌ای بسیاری از کشورها اشتراک کردند و این چنین هم امام علی رحمانوف هم در همون ایران یعنی که اشتراک داشت و ما بعضی از حالاتهای عجیب و غریبی را در چنان دارد همون یعنی که ایران دیدیم که الله سبحانه و تعالی شرمندگی این ظالما را همیشه و همیشه نشان می‌دهد. و البته در سر همون جنازه آیت الله خامنه‌ای و همون نفرانی که هر یک رئیس جمهور می آید و قرآن خوانده می شود، حتی قرآن هم به یک حالتی یعنی که غریب یعنی که خواندن در جای که آیه امام علی رحمانوف اشتراک کرد از سوره آل عمران: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما جعله الله الا بشرا لكم ولتطمئن قلوبكم به و ما نصر الا من عند الله. همین آیت خوانده شد و در حالتی که در مسئله سوره یعنی که این جنگ بدر است که در نهایتش آیت دومی که بعد از این هست که باید برای رحمان و رحیم را میخوند: لیقطع طرف من الذین کفروا او یکبتهم فینقلبوا خائبین لیس لك من الامر شیء او یتوب علیهم او یعذبهم فانهم ظالمون. البته آیت 127 128 باید میخوند از در جای رحمانوف، ولی در رحمانوف و ما جعله الله الا بشرا لكم ولتطمئن قلوبكم به و ما نصر الا من عند الله. یعنی که انا این آیت خوانده شد که البته معلوم است که در قضیه یعنی که بدر است و خوب وضعیت و حالت همین شکل است. واقعا هم ببینید که امام علی رحمانوف در جنازه یعنی چی نام دارد میرزان‌آباد اشتراک نکرد، داره در جنازه آیت الله خامنه‌ای اشتراک کرد. یعنی رحمانوف همه وقت فکر میخواهد چی در او جنازه مدویدف اشتراک کنه، چی سینزیپین اشتراک میکرد، چی کیم چین این اشتراک میکرد، چی رحمانوف. یا هم باش یک یعنی که مدویدف کیم چین این یعنی که کدام کشورهای همیشه بودن همه یا در یک قطارن. یعنی باید برای یا اصلا همچخیلی که برای رحمانوف تماما باید آیت قرآن بخونی، برای رحمانوف باید یکون چیزی
بخونه که بدین این مطابقت داشته باشه. خداوند شرمندگی اینو را همیشه آشکار میکند. بله ا بفرما برادر، 4 تا ا یا که و ا. بله یا که صدای من همین طرح نمیفهم. صدا هست؟ سلام علیکم و رحمت الله. برادر محمد اقبال، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه برادر محمد اقبال. سلامت باشی برادر. بله ای رحمانو، اولش پروردگار اگر دگری پریزیدنتو اولش پروردگار اگر سایه خداوند باشن کو سایه خداوند باشن. تو رحمانو دشمن خداوندی، تو رحمانو دشمن خداوندی، تو رحمانو. ملت تاجیک ای فرض عین اگر الف ب ت س را بدون تو رحمانو، تو دشمن آن آدمی، تو رحمانو. والله قسم ترازور نرسیده است اگر نکو همه ملت تاجیک ای وطن به وطن منیو 70 دختر تا 700 دمادت کوی منی در تاجیکستان ای خود کانی. تو اگر غمی سمالیات میخردی رنگ خودت، تو غمی خطا خودگی کو فقط بخته سمالیات خردگی به چاپلوسات خردگی نیستی. اولش پروردگار رنگ پریزیدنت افغانستان نشه چاپلوسو چه میگه بگه. این خپی ما را بی که برادر محمد اقبال در خونت میدارن دزدی مینن بینیش تمام خدا زدت برادر محمد اقبال. این از زوری شو برادر محمد اقبال. اون پیش میگفتن کو برادر محمد اقبال یا ما طالبت کو دز سعودی گوا بانکا کوکا این می نه اومدم گپو. ایوزی برادر محمد اقبال تاجیکستان کو رنگ یا فیرما کاگیای والله قسم گرچه رس کاگیا و اختر بچه‌هاش 700 دماداش ای درون خودش میدرش کیشا بکشم کیشا نکشم این طرف دیسا این خپیمو. بله ای یک سمیه چیه والله قسم یک سمیه چیه. بله درسته. اینترنتت بزه به برادر 7+70. سلامت باشی. خوب وطن 665. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سازی خوبی استاد؟ علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الحمدلله. بله برادر فرما گپ زن. ایو مسئله امی برنامه را موندگی امی جایه چی را قید کردی کم خیلی خوشحال شدم. گفتی که امنیتی ها خیلی کار داد اومدن بهترین قطعی خدا که همین تبوشه صبر شونه زیاد کنه. خیلی ما گفتیم آخه فرزند هم ملت هم سال میکنن برای خچون هم میکنن نجات میتنی ملت ای چنگیزی کثیف اویله کثیف خوبتر بهتر و
اویلیکوی حلال بهترین براشون بگیرن نصیبشون کنن برای فرزنداشون آمین. اخچون. اما خیلی نیست استاد. بله بله 100%. اوه که طبق همین موضوع اوه که میدونن سرکشی میکنن و گمرونه و همو توپسله نیرمو دبیوت میکنن یا خیلیش همو مفکورشون یا هم تا خورده شیدگیه یا که و خیال میکنن که مورا یعنی من نمیکنن خیلی اون بکننشون یا او پوش پرابلم های وای استود و هم ایش بخره همون درون دمو هر کس که طرفی رحمون فایش ایش بخره ایش هم ویگ دای مو انشالله ما هم خیلی حس میکنیم ده. خب استاد مسئله همی چی گذاشتن همی مقامات ایس اولاد رحمان یگم چی گذشته سه همیسی یا نه یگم تایی یگم پیش پرده هم هسته یگم چی استاد اولاد رحمانوف خودش دقیقاً منظوره که اونا اگر زید شانکی باشن اونا دیگه راه ندارن. یکی افرادی که با اینا هستند یگان کس اینا یعنی که چی نداره مثلا میدونن که نتیجه آخری با اویله رحمانوف بودن مرگای یا اینکه چطور میکشن میگیرن یا پادستاویت میکنن یا زندانت میکنن چون که این دخونی اویله هست. به همون خاطر اینا از سرای کفیدگی گرگو میفهمن که وضعیتشون به همین شکله. به همون خاطر یعنی که قضیه معینه قضیهشون معینه. یکی افراد دیگری نه من مسئله چی نمیگم اولادی استاد شما شاید گاهی مرا نفهمیدین مسئله اولادی همین کثیف من فهمیدم یعنی که اولاد کثیف یگان کش با اصلاح هسته. من گپ تا فهمیدم من گپ تا 100% تا ابگوی من میفهمم یگان نفر از اولاد ای کثیف اونا اگر بخواهنم باشنم نمیتونن بده. چرا اونا با ما باور ندارن گویا که یعنی که اولاد رحمانوف میام میگیرن مود پرابلم های یکی افرادی که با اولاد رحمانوفن اونها هستن با ما گفته هستم من تکفیسم یعنی افرادی که با اولاد رحمانوف هستن اونها هستن با ما که معلوماتای همیشه نفهمیدیم چی با که او باور نداشتیم مقامات باور دوره مردم باور دوره مردم کوچکا باور دوره انتظار ای اولاد کثیف باور نداشته. من همیشه نفهمیدم آخی چون فرزند این ملت نمیدونن چون فرزند این ملت نمیدونن چیه که سببش من هم سببش نمیفهمم یا همی میدونن اونجا حرام خورده و مخته شدگی چیه ای اینمی ایرمو خودم قبول نمیکنن پدن علتو قدرت گوش قدرت در دستشونه اینا زندگیشون 100% هر یک کدومش گرم زندگی و ماشین و بیزنس و پول همینطوری واقعا ما خوش میشوان که چی داشته باشن واقعا ملت کمبغل خوش میشوان که چی داشته باشن. همین مردم از دسته ظلمی اویله یعنی که در مقابل رحمانوف قرار دارن و اونایی که مقاماتی که زندگیشون شکلاتی است اونا فکر میکنن که حالا همین حالت همین خیلی ادامه پیدا میکنه ولی افرادی که با اینها هستن اونا میدونن که وضعیت با اینا خوب نیست و خوب نمیشود و همون خاطر یک جان و اونایی که اویله رحمانوفن یعنی که بعضی از افرادی که زندگیشون 100% ظلم دوران گشته هستن اونا میگن زندگیمون 100%. به همون خاطر قطعی رحمانوف اگر میدونن که رحمانوف کیه ولی فعلا استفاده برده هستن رحمانوف هستند اونجا. خیلی استاد جان جای خیلی نگاه کنین هم جایی که درون هسته تو همه حل حوله که سر شید انشالله ما امید داریم به ای بشنون همه اولادی کثیف و یک قطعشون هست اینا مقامات ارشدم همه اولادی کثیفه همه نر مودش همه قپیس هر شکل میکنه هر کس نمیکنه خدا لعنتون کنه کال کردن یکم جای جنایت نیست بقا به هم نر مودش کال که خوش شب تروش بیوای پاتین هم اقیل اسبای و عزیز موای و کسوزاب ما باید رنگی این ظالما عمل نکنیم. ما انشاءالله که هر سه که این ملت و مردم ظلم دیدن جنایت نیست جنایت نیست سرکال چی جنایت های زندان میبرن مرا سر کال میکنن یکم با میدونن چی جنایت نیست ای سرکال کنی چی جنایت های زندانی دارن نرم موده رحمانوف سر رستم هم کال کندر کره یا مرده که خوب ما نگفتیم یکم
гап ки бикиштай мо да чӣ дар кор бикишем мо ҳамо ҳалаҳула сар шавад тиршапак мешава ҳамашон мебаранд на чор нужн тибқи қонун гага барои чӣ лода агар ӯ наҳзатиё билярда бас кардиян задесан даҳани дари гага да хован мо шуло хизмат кардесан ина мо хирсанд мо розӣ ана хоб устод иҷа ба қазияи дигара бигем бибуроем бале гап зад самбақора гузарондан через аэропорти Тоҷикистон шумо ҳамира диден ҳами аз пирӯз амиру самбақора гузарондан аэропорт чӣ дар Москва қапидан хуб бо диққат бошен 1та 2та 10та 100та 200та не 300 400та не қариб 500та 476 самбақа дар китоби сирхи Тоҷикистон қайдшидагӣ аэропорти оилаи Чингиз Раҳмонов гузаштай Москва рафтай уҷа ба фикрам ки ҳамон одаме ки ҳардуфт ки ҳамин чизора контрабанда ҳамтари бисёр чизои мезаран қочоқ айҷа мегузаронанд уҷа ӯ одамшон ба фикри ма ки имрӯз бозор буд ба фикри ма набудай дар қапи ё ғалтид ё гирифтан риски ҳами расонавӣ шудан фаҳмидасе ки давлати барои чӣ дровардан шо сабаб хӯрдан фурӯхтан чӣ буд ай Тоҷикистон фурӯхтиян гузарондиян бурдиян Москва уҷа да баъд ҳамон мефурӯшанда ӯ контрабандо мефурӯша ӯ краснокнижников ҳамон аз япил сабу бинед китоби сирхда иҷа медони иҷа чӣ маълум мешава тиллора фурӯхтан иқрара фурӯхтан урана фурӯхтан ҳамара фурӯхтан аки да самбақа фурӯшӣ задан ё олаи Раҳмонов гуфте гапон миллата фурӯхт давлата фурӯхт хока фурӯхт света фурӯхт тамоми чиза фурӯхт тиллову иқрара фурӯхт ҳама чиза фурӯхт яъне ки дар як коне ки дар ромитай хабари маълумоте ки дирӯз бачаҳои амният додан воқеан хеле аҷиб буд хитоиёро гуфтанд ки яъне ки 70-30% кона кор мекунӣ шумо мегирӣ 70%ша ба оилара метиҳӣ гуфтан не баъд гуфтан 40 ба яъне ки 60% мора метиҳӣ 40% шумо мегирӣ бо хитоиё розӣ нашудан мега розӣ будан 50-50 дига хитоиё рафтан яъне ки ӯ кора накардан яъне воқеан бачаҳои амният хеле хуб кор кардааст як маълумоте ки дар Семека Ньюз аз Сомон нашр шуд дарҳол яъне ки дачаша Сомон дар фурӯш мондааст азизи Раҳими Ғармӣ хариданишай нигоҳ кунед баъд мегӯянд ки ислоҳ чӣ кор кардааст ислоҳ якта ҷои силтавхонаи Сомона меқапа яъне ки чӣ гап мешава уже дар фурӯшаш мемона яъне ки дар масъалаи коно яъне ки ҳамон моҳиҳое ки ай яъне ки моҳипарварии азизмоай яъне ки дар Рамазон чӣ қадар мардума ҳамон дар дуруни дарё партофтанд мардум касал шуду ба кадом ҳолатҳо гирифтор шуданд бозам ҳамон моҳиҳо касал шудагиянд дар дарё партофтаистаншон яъне ки ҳар як маълумоте ки ислоҳ нашр мекунад ин кори осон нест ва кори бозӣ нест ки аз дохили Семека маълумотҳои ҷолибу яъне ки дақиқа нашр мекунад барои мардум яъне ино ҳамаш маълумоти муайян ҳастанд хеле аллоҳ баракат меда устод нам амниятиёе ки ҳастанд коме ки дар хонаи ҳаму ҳастай ҳами ҳар кас ки бо мо ҳастай ва мо ҳам бо шумо ҳастем ҳами ислоҳ чӣ маънӣ дора ислоҳотхон ҳиз баракати ислоҳотхон ҳамиай ки мардум иш ай уҷай иш ай иҷай ҳами байни дар устод ҳами посредник вори бигемда ҳами работи дия ранги мост чидагиай инам хеле ҳама мо айҷа мегем иҷа мефаҳмонем ӯ ай уҷай хеле мошоалло ҳами авлоди касиф решакан када ба дасти ҳами ислоҳотхон чапа мешава хоб ака худо баракат тамо аҳамиятиёшама ҳамое ки информатсия мета ана иҷа ман масъала ҳами самбақҳо да бугун бубуром устод хай моҳиёра ки мегӯй ӯ ҳар рӯз ба ток мезанашон ӯ мегиранд бовар ки ба ток мезананд ку то қурбақа ҳама ҳашарот мебарад брен ҳам ҷои мода ҷиҳанои барод мезанаш ҷиҳанои ба қурбони бех мезанаш мезана мекиша мега мо ҳаму семья да метем мега ана мо ҳам бояд пара
ба фикри макан амра нагуфти устод ана мега налога полни рост ҷанош мега ки мо да ҳами авлоди касофат метем. хоб масъалаи самбақо устод ҳамиҷа камтар арз кардем. устод айҷа маълум мешава ки духтарора без загранпаспорт бе паспорти тоҷикӣ ҳатто бе шаҳодатнома аэропорта бор мекунанд, мебаранд дар дигар давлатҳо мефурӯшанд. Ну ба ҳама маълум ам Дубай ам Туркия ам ҷода. ана бифаҳмед баъд духтаро очои духта отай духта мекова духта кофта ба мебиниш дар шабакаи ВКД касали рӯҳӣ буд биромада хона рафт уш бо очаш ҷанг кард пад ятиш касали рӯҳӣ буд дутиш касали рӯҳӣ буд и чанд ҳазор духта куҷо шид уеш ки мекушен таҷовуз мекунен ба мекушен каналода мефтен у дига гап инами ай паданалатои бисёр гӯхриё мекунад дар аэропорт роҳбараш охи кия охи думоди ҳами оила охи даҳшат нест чияи худованд лаънаттон кунад ҳар кас ки қатъи ҳами оила ҳастен. ями рӯзи мирзонабота дар сартон ҷо куна парвардигор. ями намебарен ҳами мардума намтари меканен мехӯрен дар даҳни кӯдакотон мезанен намтари шармандавор парвардигор қатъи ҳами оилатон намтари вай канал мепарен ё дар бутилка ҳам хеле мешинен. касофатои ҳаром. ахиран ҳами духтарора нафурӯшен ҳайвонфурӯшӣ да бо сар кардаем паданалато якам чиста расонаӣ шид мо намедонем инҷа чӣ гӯхриё мешава не мо медонем ямтари рафтеса ина. зиндау саломат бошӣ устод. худо нигаҳбонат. худо кунад ки бифаҳмад. иншоалло. баракалло бародар. баракалло. خب بله بیننده عزیز گرامی واقعا خیلی جالب است جنایت‌های رژیم رحمانو با همه اون افرادی که انجام داده هستند و همه کارهایی که انجام داده هستند سنبقه فروشی و جلبقه فروشی اینوش یه چیز عادی هستند یعنی که اینا ملت مردم باید بفهمند که یعنی که کارهای انجام داده هستند اینا هیچ کدومش به نتیجه نیستن همه کارهایی که انجام داده هستند الحمدلله که نتیجه های یعنی نظر سبب رو آورده است بدون نتیجه یگان کارمون نیست الحمدلله اینم عزت و شرف از جانب الله سبحانه و تعالی از ما هم هر چیزی که میتونیم انجام داده هستیم و اینو چی است وظیفه هر یک انسانی که امکان انجام عمل و کار برای این ملت و برای این مردم هست و ما و شما وظیفه اساسیمون چی است آگاه کردن مردم فهموندن مردم تا اینکه ملت و مردم بیشتر و خوبتر بدانه و بفهمه. در نظرسنجی اوضاع خودتان بطی به نظر شما کی بیشتر در نوبت بی‌ضررگردانی قرار دارد آنهایی که از جنایت‌ها رحمانوف آگاهند و گنرال های قدرتی 24% 76% آنهایی که از جنایت‌های یعنی که رحمانوف رژیمش آگاهی دارند. پس در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید 193 لایک در اصلاح لایف است و زیر 60 لایک دیگر در یعنی که اصلاح لایف در اصلاح لایف حتیست کردن و آبونه شدن گذاشتن لایکاتون انشاءالله کوتاهی نکنید. سلام علیکم بله رگری. علیکم سلام علیکم امیدوارم خوب هستین استاد. کسانی که میدونن سیر و اسرار این سگوی لعنتی سگی معامله کتی اویلش این نابود میکنه لعنتی 100% نابود میکنه هم طرفداراش لعنتی اولی هم آگاه نشدین که همین معامله چی کار کرده است اولی هم طرفداری از همین پیرسگ یویی میکنن. بعد او در مسئله او سنبقه گذرانی اوخی لعنتی دست این همو حشراتوی توجیکستان دیگه روز نداره. من چند سال پیش گفتم مرچکو روز نداره گفته اگه بدون استاد این بدخواه تا چند مردم خاموش باشه به همه جنایت دست میزنه. این بدخواه لعنتی برای همو مقامدارو باید آگاه باشن که یکایک چیکارتون میکنه بیزررتون میکنه. بعدی امامعلی ای یتیم فو ای دو چیمتنگی که هست برم از اون رحیم زاده این لعنتیو خی واقعی سگی وفاداری اینم برای اوی سگی وفاداری این امامعلی انده
آره و یه رحمان کم فقط سگی وفادار کشتگی رحمان فقط همون سگای وفادار کشتگی اینطوری نیست اینو که رحمان اینو ای دو همی هر دو چینگیز این من فکر میکنم از همی هر دو چینگیز این امامالی خچا میترسه همی هر دوش میترسه این همی یتیم این ایمنه میترسه همو میرزا نبوت وایش گپ زدین کو گفتین همو با یک شکلی همو با یک شکلی همو آدمو یتیم و بیزرار گردوندگی باشه ممکن که هم خیلی تومت کنن بالای سر یتیم فو بعد بیزرار گردوننش یتیم فو من هم خیلی فکری منای همون میرزا نبود فو در گردن این میزنن این هم میگیرن بیزرارش میکنن انشالله همین سر یک دیگرش خوردن میگیرن اینو سگو همو خوبشون میکنن اینو همو امام علی قنش بزنه اینو همی یک تا کشتن گیرشون لعنتی اولی هم گونش دیان همی یک تا کشتن گیرن بعد میفهمن حیوتا برای اوای مردم در چی گفتن هموطن اوگو بوشین باز هم اوگو بوشین که همون کورکنوی ارگان داخلی امنیت هیچ وقت در شما وفا نمیکنه همو اون کسانی که طرفداریش کردن به سر قدرت آوردن همشون چیکار کرد بیزرار گردون با هر روح کشت نابود کرده برای اول ترس دیگر یک طرفه کنین دیگر ازوری زنتون پوشیده نگردین ولی همین مقامدارو چیش کرده گشتین همو تر کردگیان گشتین باز هم طرفداری میکنن با زبان گپ میزنن با دل بد میبینن میترسن من از همین چیز من پروست وحشی حیرون میمونم که از یک همی اویله که مثل حکمرانی دوره برای منفعت خودشای آگاه شدگی هم باز هم میترسن من همین چیز ده انتریس نیمان ده که بلد همه چی در تای دستی هم مقام دوره خودشونه چی قدر طرفداری از همین میکنن نمیدونم چی ده میترسن من همین چیز ده حیرونم پروسته استوز که چی ده میترسن بلد من حیرون میشم اینو خوبشون میکنه یک تا کششونه همو خوبتر است اینو همو سر یک دیگرش هم میخرن اینو انشالله پیروزی در دست ما انشالله پیروز خواهیم شد انشالله میبیو زمانش که آگاه میشون این مقام داره هم دیگر مونده شدگی انو پروست از یک دیگریش میترسه همین مقام داره همین بسیارش از یک دیگریش میترسه امام علی تونست که همی پونی خوزی پدر ای پسر از برادر همی اویله خودشون میترسن انم خیلی کرد جدویی کرده پرتوفتگی امام علی تونست همی کورا کرده همی مقام داره هم از یادگاریش در کنکریت باور نمیکنن امام علی یک کوری کرد که همه نوباوری یکدیگر ده مثل باور نمیکنن هم خیلی کرده پرتوفتگی پروست دیگر نترسن پروست دیگر همون شناسوی که دورن مثال میدونن پروست هم صحبت شوند دیگر جمع شوند یک کوری کنن این لعنتی گرفته قپیدن در کره اینقدر ظلم و ستم کردگی بالای این ملت اینقدر دزدی کردگی باید برگردونده شود همون کسانی که مثال رتبه بلندند و قدرتی مثال همین لعنتی گرفته کنج زندان کرده میتونن باید دیگر خیلی خاموش نیستن که همون سیری که کدومی که سیری امام علی میدونه این نابود میکنه همین چیزا دونین که نابود تون میکنه برای اوای دیگر در مسئله که مثال او شپلی ملی میکنن دختراش همو امام علی همو دختراشم خودشم همین لعنتیو همو یا بری خودش درکا بوشو میگیره استفادهش میکنه با همو یا بریخچه جو با جو میکشه اینو در فرقش نیست اینو یک لعنتی هم کلمه های رکیک استفاده نبره زن کودکا کشتن باشو دارن خواهش میکنیم یعنی که یکم طرف با ادب گپ هم خیلی استاد اکو آدم گپ میزنه دیگر ای آدم قرش میکنه آدم قرش قرتم که کنه حقارت نکنه یعنی گپای رکیک استفاده نبره یعنی ادب مسلمان نیست که مسلمان کلمه های را استفاده بره که
یعنی که اون رکیک باشه کپای عمومی لو زده است، یعنی که الان اینو خور که نه انشالله سلامت باشه. پیروزی در دست ما است استاد، انشالله پیروز سلامت خواهیم باشه. شد. انشالله این بدخوان آگاه میشوند. این بدخوان که مثال طرفداری از امام علی میکنند، مثال همین قدر ما مثال شما میبروین گپ میزنین، مخالفین گپ میزنه، مثال آگاه نمیشوند، باز هم طرفداری از امام علی میکنند. بالاخره میفهمند اینو که دشمن این هموطنان و دشمن این مقامدارا کی هستند که طرفداری از امام علی میکنند. بالاخره میفهمند که ما برای فایده همین مقامدارایی که کار میکنند و برای همین هموطنان جانمون در خطر مونده مثال گپ میزنیم که ای هموطنان، ای مقامدارا، دشمن اساسی ما کی است؟ همون یک عائله است که ملت به وضعیت بد گرفتار کرده. همون مقامدارایی که کار میکنند اوایی هم اولادش در هر مهاجر داره، اولادای اولاد هم است مهاجر که در بدر هر دولت در غلام و در وضعیت بد گرفتار شدگیان، چی قدر سرسختی میکنند. برای اوای دیگر آگاه باشین هموطنان، مقامدارا آگاه باشین، دیگر طرفداری از این ظالم کردن دیگر کناره گیرین، در بری مخالفین باشین، چقدر میتونین مثال دستگیری کنین که بالاخره اگر که هم خیلی دوما کردن گیره، اگر چیکارتون میکنین به وطن میشین، ده به وطن میشین. برای اوای مایلش استاد الله شما حفظ کنه، انشالله همش خوب میشه با امر پروردگار. ما از الله بزرگ امیدوار هستیم، تنها از الله بزرگ امیدوار هستیم. انشالله پیروزی در دست ما هست، چون که ما در راه حق هستیم استاد، در راه حق. اینو ظالمان، هر یک ظالمی که اومد به سر قدرت، ظالم هیچ وقت پیروز نمی شود، ظالم بالاخره شکست میخورن. این ظالم مایلش سلامت باشه. خب فعلا 61 نفر در اصلاح پلیوس، اصلاح لایف لایک خودشون گذاشتن و 205 نفر در اصلاح میدیا و 30 نفر در اصلاح میدیا پادپیساتسیا کرده است. بیننده عزیز گرامی، در پادپیساتسیا کردن به شبکه اصلاح میدیا کوتاهی نکنید. هر پادپیساتسیا شما سبب بیشتر شدن عدد بیننده و سبب بیشتر آگاه شدن مردم می شود. ما نو نیستیم در یوتیوب، اگر همه چیز هم که دست بتیم با همون کار پیش نمونه انشاءالله که با دست میبریم. چرا؟ چون ما کار میکنیم. یعنی که قل اعملوا فسيرى الله عملكم و رسوله و المؤمنون، عمل کنید تو الله و پیامبر عملهای شما را ببینن. میگه که عملهای شما را مؤمنان میبینن، الله میبینه، خب پیامبر نیست، ولی مؤمنان عملهایی که ما و شما انجام میتیم میبینن. پس یعنی که مردانه کارمون انجام دادن در کره دیگر. ترس، هر چیزی که ترسیدیم وضعیت به همین شکل هست و وضعیت روسیه را بیننده عزیز گرامی روز به روز دیده استودید و فهمیده استودید که در یک حالت خیلی وزمین قرار دارد. در مسئله پاکروفسکی دیدید که یعنی که صحبت پوتین در اون مورد یک شرمندگی بزرگی را باباد و بابا رو ورد که از همون منطقه رفته و یعنی که صحبت دارند قواهای اوکراینی و این چنین زلنسکی هم براش گفت که اگر خواسته باشه در پاکروفسکی بیا، اگر در زیر ادارت باشه قطعی دو میخوام در همونجا. منظور اینو هم مش وضعیتشون چی است، یعنی که خیلی بد است و بسیاری از رد و بدل های در قضیه پوتین هم رفته ایستاده است. کریم در یک آتش وزمین می سوزد، راه ها بلاکاده، بنزین کاملا وجود ندارد، حتی بنزین از قزاقستان به روسیه وارد شده است. یعنی این دلالت بر یک وضعیت بده که یک کشور استحصال کننده بزرگ نفت در دنیا و تمامی همون ذخیره های نفتی روسیه از همون زوادهایی که 17 میلیون تن یک زوادش که استحصال میکرد اون از بین بردن، یک زواد دیگرش 65 میلیون تن یعنی که استحصال میکرد، تقریبا 2 تا دستگاه بزرگش از کار برآوردن و چقدر کارهای وزمین صورت گرفته است که این دلالت بر یعنی که وضعیتی بد و بد روسیه شهادت میتید. واقعا روسیه فعلا جای امنی نیست برای زندگی و وضعیت و حالت روز به روز
بد شده است، یعنی که مبلغ در کارت ها و در بانک ها دیگر وجود ندارد، مردم هم پول را گرفتگی در یعنی که تای سرش نگه داشته است، بازارها در یک حالت خیلی بد قرار دارند، خرید و فروش به همین شکل، اینترنت به یک شکلی بد، یعنی تمام وضعیت به یک حالت بد در روسیه قرار دارد. پس باید هر یک کدوم ما و شما آگاه باشیم از وضعیت و بدانیم که یگانه جایی که ما اوتره یعنی که نگاه می‌دارد این وطنمون تاجیکستان است. بله ولادیمیر میرزایف، بله میکروفون تا گیرم که گپ زن. بعضی برادرای نمیدونم یا نو آگاه میشوند نو وارد میشوند، میکروفون داره همونجا، بجق میکروفون تا داخلش صحبت که اگر که مشکل است براتون توسط واتساپ زنگ بزنید، مشکل نیست، توسط واتساپ میتونید که یعنی که برنامه را در برنامه پیوستید و صحبت کنید. رقم اصلاح همینجا نوشته شده است، رقم اصلاح تغییر نخورده است، همون رقم پیشینه هست، همین بگوش استراکایی که دیده است خطی که رفته است، همین یعنی که از همون واتساپ و تلگرام یعنی که نوشته شده است در همینجا. پس دقت بتید تا اینکه واردی برنامه شد. برادر میرزایف چند بار ولادیمیر میرزایف چند بار وارد میشه و داخلش میکنه با خارج میشه. خوب، پس وضعیت وخیم روسیه در حالت ما و شما در حالت هر یک مهاجر یعنی که وضعیتش معین هست. پس باید که دقت جدی بتید. ما و شما را تنها و تنها جایی که نگه میداره یعنی که چی است، ما و شما باید به وطن خودمون بر بگردیم و کار بارمون باید در وطن خودمون به شکل کنیم که دیگر بتونیم در هر کشور دنیا آزادانه بگردیم، آزادانه کارمون انجام بدیم. پس فعلا بدن در روسیه خودش اونقدر یعنی که خوبی نداره، ولی بازم مردم میگن از تاجیکستانی که کار نیست، از تاجیکستانی که وضعیت به یک حالت بد قرار دارد، بازم همین است. و چندین معلومات از جیهون رسید، از پنج رسید، خوب دقت کنید، از بختر رسید، یعنی در مقامات ملیسا مردم هم میقپن 100,000 50,000 دلار برای چی؟ نه اینکه با اصلاح همکاری کرده است، نه اینکه طریق گپو نیست. بچه‌ای که با اصلاح همکاری میکنن اونها همش یگان پرابلمشون شدگی نیست. برای چی؟ برای اینکه اونها میدونن که چخیل یعنی که کار کنن. تنها افرادی به معلومات میقپن، میگیرن، میبرن. یا بچه 21 ساله را قپیدن با خودشون. رمضان رحیمزاده خوب دقت، ما برای ملیسات گفته هستم، با نزدیکی نموی ملیسات هم نشر میکنم، همونایی که مردم هم میقپن میبرن ای خانه‌شون، میگن پول بده، میگه پول ندارم، میگه ما خودم پول میویم. یا امنیتی دیگر هم میگن، یا ملیسای دیگر هم میگن ای او پول میگیرن، یعنی که دموای خانه و استوش میگیرن، در دست امنیتی میتین 50,000 60,000 دلار میگیرن در این میتین و دموای خانه شد در او میتین و میگن که 10% قرض یا 5% هر ماه باید بیاری بودی. اگه فکر کنی که در تاجیکستان 100 دلار یافته نمیشه و این باید که در 100,000 5,000 هر ماه باید برای بتی با اون ملیسا، با اون آدمی که خونش زلاگ موندگی نزدشت. رمضان رحیمزاده تعوف میگوی، کدام عوف؟ آیا از الله نمیترسی که ملیسات همی کار رو انجام داده ایستن؟ عدل قرغان به کدام وضعیت است؟ عدل عبدالرحمن جامی به کدام وضعیت است؟ عدل یوان به کدام اندازه است؟ عدل پنج بسیار وضعیت مردم را بی‌زیب کرده است. اگر رئیس ملیسای 5 همین کارو تا بس نکنی، باز هم چیزای نشر می شود که سخت وضعیت را بی‌زیب میکنه. هر یه بچه‌ای که میخوابی میبری پلشون هم میکنی میگیری، با ما معلوماتو میرسه. پس وضعیت تو بی‌زیب میشوه. من خبر تو کرده ایستم، خوب دقت کنی، من پیش خودم نگفته ایستم. هر یه نمون ملیسایی که خاصتا ای بختر، یعنی که گویا که وقتی که آدم میگن بخترت میبریم گویا گستاپو برده ایستنش، یعنی که بختر کم مودای 307 گویا میدیده بود است و میبرن در اوجا ای رسیا و ای لوبوج میبرن خورغان تیپش میبرن، در خورغان تیپ پرستش میکنن، در اوجا میکنن، پلمش میگیرن، پرش میکنن، بعد میگن که کراچی خلاص بره یا اینکه تنم طریقه. این همه وضعیت افرادی که در تاجیکستان وضعیت به همین حالت، به همین شکل یعنی ادامه پیدا کرده است. این معنی چی را داره؟ این معنی امی را داره که
ما و شما باید خوب با دقت باشیم. اینها رحم نمیکنند به ما و شما، رحم نداشته بودند. پس ما و شما بازم باید بترسیم. بعضی مردم هم تلخ کفی هستند که از الله نمیترسند، هم خواهی که املیسی رحمان رو میترسند. اگر ما و شما خوفمون و صدق در عملمون و گمان حسن ظن به الله داشتنمون بیشتر میشد، هیچ وقت ظالما بر بالای ما حاکم نمیشدند. ولی ما گمان میکنیم که رحمان و زورای، گمان میکنیم که اس مخوف پلید ما در به خطا زورای، گمان میکنیم که رمضان رحیمزاده زوره به قوته. انا همین گمانی ما خداوند انا عند ظن عبدی بی، من نزدیک گمانی بندم به منم. وقتی گمانی میکنی که همونها به همون شکل هستن، پس خدا میگه هم تشکیل میدونی هم تا هستن همونها. گمان نکنید که یعنی که الله سبحانه و تعالی از اینها یعنی که بی قوت است، نعوذ بالله العیاذ بالله. اینها هیچ کسی نیستن. اینها یعنی که انسان خودش یعنی که از یک آبی جهنده آفریده شده است، اما بینش پری اخلاط است و وقتی که میبره یک جیفه خودمرده ای که باید برای تیز گوش کنی. ولی ما بین این سه چیز، ما بین آبی جهنده، ما بین یک که عذیره که در حالت زنده بودنش و وقتی که میبره یک جیفه بو گرفته شدگی است، میان اینها یگانه چیزی که انسان یعنی که تمیز جدا میکنه اون تقوا و پرهیزگاری است. در حالتی که نه تقوا است نه پرهیزگاری داریم، ولی گمان داریم که اینها زور هستند و اون گمان ما را الله تقویت میتید و میگه بله اینها زور هستند بالای اینها و همون زوریشون و ظلمش بالای این مردم ادامه دادن بگیرن. پس اینها به همون حالت ادامه میتین. مردم از روسیه، از قزاقستان، از هر جا قپیده تهمت کرده برده، در نورآباد مردم برده یعنی که سیاوش لعنتی تلفن میکنه، تلفن پدر همون نفر با یعنی که روسیه و میگه که دیدی بچه ریش داره، خلاص کتی و 50,000 سومونی میتی بچه تا بگو بیا به عسکری بروه. برای چی؟ به خاطر اینکه میدونه که نمیویه. یا 50,000 روان کنه. گفته همه مردم در وضعیت بد آوردن قرار دادن. اینو دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر ظلمی رحمان و مقاماتش با مردم عادی میکنه. تو کی شما مردم به این شکل ظلم میکنید؟ تو کی شما مردم به این حالتهای بی‌زیب گرفتار میکنید تا اینکه اینها یعنی که به همین حالت ادامه پیدا کنه این کارشون. رمضان رحیمزاده این ظلمی که ملیسای تو برای مردم بالای مردم کرده ایستن، این ظلم نهایت باید داشته باشه و هر ظلم آغاز و نهایت داره. نهایتش با نهایت خودش و با بی ضررگردانی خود تمام میشه. هر یک آهی که این مظلوما میکشن، هر یک پله که این مظلوما با مقامات ملیسای تو میتین، تر در نظر مردم رنگ خریوشه کاگین، رنگ یه سگ بچت کاگین. لعنتی پلید این قدر ظلمی که مقامات تو بالای مردم بیگناه کرده است، لایککو از بین برداشتگی رحمان فی همون پیشوای سکتینت هم لایککو برداشتگی ای. ولی بازم مقامات ملیسای تو یعنی که دروغ را از مردم چیکار کرده استن، یعنی که گویا لایک مونده است. یک در حالتی که هم بچه‌ای که خبیدن بردن نه لایک موندگی نه یگون کوردورا نه یگون گپای، ولی دروغ را کاری کرده استن که این مردم پاتستا کرده استن و پل کنده استن. باز ملیسات خودشون پل دارن، میقپن آدم میبرن، ای آدم خودشون پل میگیرن، کوارتیر تا زالال میارن در خانه دستی میمونه، پل میگیرن ای دستی او پل خودش میگیره دستی خودش. مثلا خودش ملیسا 80,000 داره، میگه خانه تا بیار، خانه‌ش هم میبره میتی، میگه 5,000 هر ماه میاری میتی، اینه خانه در دستی من زالال پل آوردی دادی تمام خانه تا میگیری میره. در حالاتی که او بشه نه پراتین داده میتونه نه خانه‌ش دیگه گرفته میتونه. یعنی خب به خونهش کرده است، پلی خودش خاطی بیزنس داره ملیسا. شمسلوی یعنی که رئیس ملیسای وحده اما چنون داره 5 شمسلو زاده بهرام. یعنی این کارایی که انجام داده است این کارا عادی نیست. شش مدل دقت بتی، شش مدل 5 یعنی که اوباب وضعیت مردم بیزیب کرده است. وضعیت مردم بیزیب کرده است. این وضعیتی که مردم بیزیب داره اینو با حالتهای خوب انجام نمیشوند. جیحون قمسنگیر به همین شکل، کلخوزآباد به همین شکل، جیلیکول قبادیان به همین شکل. اینا همه ظلم هستند. این ظلم جوابگاری دارد و این جوابگاری ها یعنی همش برمیگردن به رمضان رحیمزاده و ظالمایی که یعنی که در این قضیه با رمضان رحیمزاده هستند کار انجام داده هستند. پس این کارهای شما نتیجه یعنی که بد دارند و این نتیجه های بد آینده وخیم برای یعنی که مقامات رحمان
پیش بینی شده است. هر ظلم شما عمر حکومت رحمانوف عمر یعنی که پیشوایی خودخوانده رحمانوف کم کرده است. رستم هم عقل نداشته باشه، میزنه با فیلم کریستال میزنه دیگه مواد مخدر دیگه نمیدونه که در دنیا چی گپ رفته است. ظلم اولی رستم ای زیبا جان میبینی، اولی ای انوشیروان جان میبینی، اولی ای دخترکا و بچکات میبینی، اولی همه ایسکا رو میبینی، تو همه ایسا رو میبینی. اگر رستم عقل نداشته باشه، فاطمه زنش باید عقل داشته باشه که من که چند شکایتی که کردیم با فاطمه زن رستم رسید و شکل‌های اون وضعیت بهتر کرد. عزیزمو 1000 بار بهتر بود از زن رستم. باورم کنه منی اگون گپی کنایه نیست. زن رستم در یعنی انسان بودن هزارها بار از دختر رحمانوف یعنی انسان تر بوده است. یعنی بعضی از شکایتایی که به فاطمه میرسد، فاطمه میتوند به شکل کار انجام بده و کلا کار به شکل حل کنه. ولی نه عزیزموی پلید گازیتخانه که اگون کار کرده میتونه، نه فیونش، نه یعنی که کلیوپاتراش، نه قلی اسبش، نه یگون پراستیتوت که دختر دیگرش. ولی زن رستم از رستم کرده مردکتره در قضیه بعضی از حالتها را انجام دادن. پس فاطمه فرزند داره، دقت که ظلمایی که انجام داده ایستن قاضی فعلا کاری که فاطمه میکنه رمضان رحیمزاده و اس نمیتونه او کارا را به خدمت مردم انجام بده. یک تلفن میکنه کار حل، ولی رستم تری کار را نمیکنه. چرا؟ چون که زدگی گراین مست دیگر نمیدونه در دنیا چی گپ راه میگرده، رنگی تقلا گزدگی اور لینگور تری مونده میروه. هم عقل داره پد تو که مردمش مزید یعنی که به شکل انجام میده. تو که ساینرا دولت باید بر وقت رسم میکرد. رحمانوف تو حاضر یگان آدمی نیست که با او یگان همکاری که باشه او را رس نکه باشه. رحمانوف یعنی که قضیهش معینه. این شمس‌الله بهرام ملیسه 5 اکش یا سوزی بدست بود است. در دنغره همه چیزش هستند. اما اگر همین کاروش بازم دوام دادن بگیره همین شمس‌الله بهرام، همین ملیسه دنغرگی کاروی که ای اکش ای رئیس جماعت کی چی گپا میشه و چی کارش میکنن، چی گپا چی خیلی مردم پول میگیره، خیلی پسته با دور دادن غره، همه گپای اکش است، گپای خودش است، همش هستن این چیزا. دمو ما پیش خودمون کار نکرده ایم، ما پیش خودمون گپ نمیزنیم، برنامه نامه ها نشر میشه. ولی میبینید که یعنی که یک تا ان شاء الله نشر شدن میگیرن جنایت های اکای یعنی که همین شمس‌الله زاده بهرامی پنجی دنغرگی که در 5 رئیس ملیسه. پس ظلماتون کم کنید. ظلمی که انجام داده است این ظلم نهایتش خیلی بد است. پس کوشش کنید در این وظیفه‌ها، در این وضعیت‌هایی که قرار دارید، حالت به این حالت‌ها یعنی که بزیب قرار ندید که نهایت خیلی بد هر یک قدم اینا را یعنی که انتظاره. هر یک قضیه‌ای که هست این قضیه عادی نیستن و ظلمی که شما انجام داده است. بچه‌های رامید خوب دقت کنید. یعنی که حاضی کارهایی که انجام شده استند سخت بزای تاکسی‌های رامید یعنی که کار انجام داده ایستن، کار کرده ایستن. حتی ملسای یعنی که هم تاکسیستای بزی رامید با شکلی هست که اگر یا آدم بیچاره یعنی که یک آدم بگیرن ملسای عادی را موندگیان تو اینکه بخپن همون تاکسیایی که آدم پروسا بر کرده برده است او بزنس و ایو بخپن ملسای عادی امنیتی میخپن یعنی که نمیدونم حجتش میپرسن، لیسنزیش میپرسن، میخپن میبرن برای یا آدم بر کردگیش تا 15-20 یعنی که 4-5 هزار سومونی اشترافش میکنه. تو باید بز باشه که بعد در امید کار کنی. یعنی که ولی اینو ادامه پیدا نمیکنن. دلاور صالحوف وظیفه‌ای که گرفتگی ای سرد میمونه، خرسند اول برنامه نشر میشون، کارکای کردگی، شوریموریای کردگی همه ایستاتون نشر میشود. ملاهایی که در یعنی که رومیت هستی کارایی که انجام داده است، چی ای شاه حسن، چی ای ملا حسن، چی ای فعلا بوی کسی که کار کرده است، ما از همه کاراتون آگاهیم. رفته در حج پیشورا تعریف کرده و بعد از تعریف کردن موعظه دینی کرده اومده ای کار گرفتن تون. درست غلطه نه، غلط نیست. پس معلوماتای دقیقاً چیکارتون کرده ایستن درسته. خوب دقت بتید بیننده عزیز گرامی، با ما معلوماتای جالب و معلوماتایی که همه مردم آگاه نیستن میرسن. ولی ما هم کار کرده ایم، ما بیکار ننشستیم. پس همکاریتون رو با اصلاح درست کنید تا اینکه یک جایی ما بتونیم از زیر این ظلم خلاص شیم.
از زیر این ظلم باید خلاص شیم، از زیر ظلم رحمانوف خلاص شیم. و امکان ندارد که این یک ملت به این مهلت، یعنی که 3 دهه است، تقریبا 40 سال در زیر ظلم یک رژیم قرار بگیره، ولی باز هم همین خیل بشینه و این ظلم ادامه پیدا کنه، از پدر به پسر، از پسر به نبره. این ملت غلام یک عائله و یک دودمان کثیف نیست. و یا حتما در روزهای نزدیک از مسئله خوجندم معلومات‌های رسیده است برای برنج فروشا، برنجایی که از قزاقستان وارد میشوند، اونا را چیکار کرده هستند؟ شرکت فراز مخصوص گرفته است تا اینکه از ما میای میخری. مردمی که در سوخت برنج فروخته هستند، از برنج فروشی یا باید که ای شرکت فراز بخرن، سلیت را تمام کردن، اومدن گذاشتن در چی؟ در یعنی که چی نام دارد؟ در برنج. هر چیزی که به ولایت سوخت وارد میشوه، همون مسئله ها را، یعنی که شرکت فراز با هر را پروا را گرفت، تخصمات را گرفت، انا медицинский справка را گرفت، لابراتوریو را گرفت، نومرو را گرفت، انا در نتاریوسا برای ثبت نام کردن چیزا همه اونو را زد گرفت، سرتیفیکت نزد حولگی را فراز گرفت، بنزین در دستی فراز، برنج در دستی فراز، سلیتر در دستی فراز. آخه الله لعنت تو کنه، شما دیگه انسان نیستی. آخه این مردم دیگه کار نمیتونن کرده، این مردم دیگه زندگی کرده نمیتونن، تجارت کرده نمیتونن. تا $5000 یه آدم وارد میکرد، گرفته $1000 کرده که ازبکستان دیگه وارد نکنن، تا اینکه فایده بازم با شرکت های فراز و با شرکت های اویله بیشتر شود. آخه ظلم شما تا کی ادامه پیدا میکنه به این شکل؟ یا رحمانوف، یا عزیز موی گازیت خونک، آخه این چی شرکتی فرازه؟ نخوا که یعنی که رخشونت سفیر تاجیکستان در بریتانیا شمسلا سر کل کاگیش کم دم کردگی رنگی بقای ذاتی وره، مردم به این شکل به این حالت ظلم کنه. شما تا کی ظلم شما ادامه پیدا میکنه؟ همین گپایی که من گفته هستم کجاش دروغه؟ میتونه یگون بیزنسمن بگه که نه ایتری نیسته. مرحمت، اگر یگون کس حمایت کرده بتونه که نه، یعنی که ایتری نیسته، پس من میگم گپ نیسته، من دروغ گفته هستم. شرکت فراز همین کار را در سوخت انجام داده است. بله، بازار پنجشنبه را حسن شکمبه گرفت، تمام زواد و فابریکا در سوخت در اطاعت همینا. خیلی ظلم بالای مردم از اندازه زیاد رفته است. پس تا کی این مردم باید که غلام یک عائله شوند و بیستن؟ رحمانوف ترا یگان کشور بیرونه نمیزنه، ترا همون درون انشاءالله نابود میشه، ترا از همون درون انشاءالله که با این کارهایی که عائله تا انجام داده است، از برنج مونوپولیا، گوشت مونوپولیا، یعنی که در گوشت خسری تخمینه شریف بک دولت بک انجام داده است، از شوی که یعنی که چی میگن اوتای کلن، اوتای ظریف بک، اخی زویر با کدوم وضعیت و مواد مخدر گراین اینو را، اخی محب دیسکاتیکا و سیگارت عراق با افغانستان، دخت فروشی با افغانستان، همه کارا را اخی روغون در اختیارتون لوبوی خیلی پرش ازاده گرفته ایسی. بانک اوریون بانک قطی، بانکوی که اویلا قطی سپیتامین بانک دوشنبه سیتی قطی، دوشنبه سیتی پلوی مردم از دیده ایست از غارت دوره، تاکسی جورا دیده ایست که از همین اویلا و از همین خزیه، یعنی که ادامه پیدا کرده است. از ظلم مردم تا اندازه از حد نرفته است. اینه که خورشید میرزایف چی کارو انجام داده است، شورخی رفیقی یعنی که رستم چی کارو را در دوشنبه انجام داده است، چگونه پادستوا کردن یعنی که کارو را در دوشنبه انجام داده است. همه این جنایتایی که انجام داده است، آیا این جنایت‌های عادی هستند؟ آیا این جنایت‌های هستند که این جنایت‌ها را باید یعنی که مردم فکر میکنه که نمیفهمند؟ آیا جنایت کمه؟ تجارت مردم ها بگیری، یعنی که نون دهن مردم ها بگیری، مردم ها وارد کردن یگان چیز در داخل تاجیکستان نمونی، ازبک در تاجیکستان بیای غم بتی، تو ازبکا تاجیکا رو بیزنسمن در تو ازبکستان راه داده هستند، تجارتشون انجام داده هستند. تمامی ساحه ای دامسازی سرکردگی، تا مرغداری، تا گوشت پروری، تا زراعت، تا ماهی، تا بازارها، تا یعنی که مواد خوراکه، تا نمیدونم که تخم، تو مکرون، تو برنج، تمام سیستم و ساحه در دست یک عائله قرار داره، شرکت فراز. این دیگه با کدوم ظلم؟ سیستم طبی دارو وارد کردن توسط پروینه، توسط گفتی گپو اشرف گلوف، شوی دختر رحمانوف انجام داده است. آزاده کمیکال، آزاده نمیدونم قیل اسب، آزاده یعنی که نیگرجان، همه کارو در دست یک عائله. آخه این چی ظلمه؟
این چی ظلمه بالای مردم شما انجام داده ایسی؟ با کدام عقل این ظلم را شما انجام میدید؟ دیگه این مردم یعنی که نفس نکشن باید که شما حکومت در دستونه. همین حکومت در دسته سیاست چپقپه تجارت خیلی یگان تجارت داشته باشن مالش نخود تو تل خود تو دختر تو داماد تو جامندی دخترات تو یعنی که لوبونیکای دخترات تو شپیلی ویلی میکردگی نبیرهات همش دیگه در قدرت دیجویه باشن. این قدوها و این نمیدونم انده و این تمامی یعنی که اویلت در همین یک سیستم همین دولت پر به هر شکل در دست گرفتگی. این مردم زندگی کنن یا باید نکنن؟ هر روز جنازه میره، جنازه میرزون آباد در جای میخونه، جنازه علی خامنه‌ای رو در جای میخونه. پدنه را تو فکر نمیکنی که تو ترا جنازه نکنن باید ترا برام باید دربار نمود نمیدونم کی گرود کنن الله لعنتت کنه. کلات دم که اگه بانکای تماد وره این ظلمی که مردم کرده سی این ظلمش مو اویو کمان همین گپای من کجاش دروغن؟ همین گپایی که از من گفته ایسم از تجارت گوشت گرفتگی تو فراز تو حسن تو زویر تو اسماعیل تو رستم تو سامان تو خسرو تو یعنی که اوستا گروپ تو تاکسی تو سلیترا همه همینا تو شکر تو گندم تو ارد همه همینا را در دست یک اویله گرفتگی اویا کجای همین گپی من دروغه؟ تو یعنی که همون پروای ماشین تو افتشکاله ها تو یعنی که تمامی سیستم دولتی در دستی یعنی که باید که در اطاعت گایی و در اطاعت امینو باشه. شهری به خطر تشکیل کرده در اطاعت فرازش داده گرفته است از پولنی کامرا را تو سویت مردم پرابلم کرده است. سویتی که 150 سوم کار کنه نکنه 500 سومش مینویسه. آدم‌ها در خونه‌هاشون نیستن چشکشون پول کار کرده است. شما تو یعنی که برای چی کار انجام داده است؟ با کدام عقل این ظلم انجام داده است؟ دیگه این ظلم حد و کنار و اندازه باید داشته باشه. ولی ظلم شما از اندازه گذشت برفت. تو که دیگه این قدر ظلمی که شما انجام میتیه این مردم باید همه این ظلم شما را یعنی که توخط کنه گوش کنه نگاه کنه یگان گپ گفتی گپو یعنی که چی نکنه. امکان نداره که ظلم شما تموم شود. تو بو ابله را بگو پلکورکنی را بگو یک آدم یک شهروند تاجیکستان از سن 18 سالگی تا سن 29 سالگی باید در دولت در سال 2 بار جوان پل بسپاره. هم بهار هم تیرمو تنظیم مردم باید شکل قطعی ظلم کرده است. اوخی با کدام عقل اساسی کار را انجام داده است شما؟ در نامگذاری کودک مردم کار داری، در مکتب خواندنش کار داری، در دینداریش کار داری، در گپ زدنش کار داری، در تجارتش کار داری، در عسکری روی خدمتش کار داری، در اسیه رفتنش کار داری، در لایک ماندنش کار داری، در زن گرفتنش کار داری، بچه‌ش تربیت کردنش کار داری. تمامی کاری که یک دولت است با این شکل قطعی دولت پلیسی کردن امکان ندارد خیلی. ولی بازم مردم خپن اگر رحمان رو میفهمه یگان کارمون میکنه. همین دولت داری اگر یگان گپی دروغ گفته ایسا باشم مرحمت دبره بگین همین گپ دروغه. پروا در دستی شمسلار در دستی مثلا فراز نیست، گوش در دستی شریف بیگ دولتوف نیست، یا مثلا چی میگن لابراتوریو در اختیار فراز نیستن، یا اینکه برنج چی نام دارد شرکت فراز نگرفته از دست، یا اینکه سلیتر را در سوق نگرفته از شرکت فراز، یا اینکه فلانیش دیسکتیکا را اداره نکرده است مردم با فحشا و با بدی دعوت نداره، یا اینکه امفی ویتامین شرکت پروینه در یعنی که داروسازی صفت فرما همین کار انجام نداده است، یا اینکه جورا تاکسی ای اویلا نیست، یا اینکه اوستا گروپ ای اویلا نیست، یا اینکه کانال طلا در اختیار ای اویلا نیست، یا اینکه قصر در رامید نداریم، یا در قصر در ورزاب نداریم، یا اینکه ماهی خانه ای که مردم کشته هستند در ورزاب این نیست، یا اینکه با روی یعنی که تمام سیستم اون چیزی که گپ زده سشمو در اطاعت اویلا نیست. همین کدوم گپی من دروغه اوزیم دیگه. اگر یگون تات مردک باشه والله یک کلمه گندت نمیگم ببرو بگو سلام علیکم همین گپی خودت غلطه، فراز همین کار رو نکرده است، اکای شمسلای تری آدم نیست، حسن اشکمبای تری نیست، اوسچوچکایی که در خانه چسبونده است یا یعنی که اگر سویت کار کرد پول میگیره، اگر کار نکرد پول نمیگیره، راهون در اطاعت اویلا نیست، بانکی یعنی که سپیتامین بانک اویلا نیست، دوشنبه سیتی بانک اویلا نیست، مثلا گفتی گپا شرکتایی که تجارتی کار کرده هستن
اینا از با اویله ارتباط ندارن. مرحمت اگر کدامید که حتی برهانکم این کنتم صادقین، برهان دلیل داشته باشه، مرحمت بیای برای ما بگه که در پیش مردم ببره ما را شرمنده کنه، بگه که نه نمیگه پای محمد اقبال دروغن. ای مردم همینجا 2000 3000 نفر تماشا کرده سه، همه همین گپاش دروغن، من در کذب میکنم که همین خیلی گپ نیست. ملساتون مردم نقپیده برده سن، خودشون پل داده سن، دموای خونش گرفته سن، 5% گرفته سن، خونش بعد 3 ماه میزنن میگیرن با 5000 15000 دیگه در بالاش پیلوس. بگه که نیست همین طریق گپ، کو بگه هم طریق کار نکایسه. شمس لوزاده بهرام همین کار را نکایس از 5 ببره مرحمت بگه. رمضان رحیم زاده همین کار را ملساش نکرده سن، ببره مرحمت گپ زنی. اگر که دلیل داره و اگر که من گپم غلطن پس ببره دلیل قطعی گپ زنی. تنظیم مردم از ظلم نداره، یعنی که در نورآباد سیاوش همین کار را انجام نداده است. مردم از زنگ میزنه تلفن در دستش، از تلفن بچهش میگه او دیدی بچه در آسیا ریش داره، اگه تو بیا برای ما 50000 بده. و این کدام گپی من همینجا غلطه، کدام گپی من معنی نداره، یا اینکه من تهمت کرده هستم یگان مقامدار رحمان فر. اگر یگان گپی دروغ گفته ایسا باشم، تهمت کرده ایسا باشم، همین شکل کارو در تاجیکستان نباشه، مرحمت ببره گپ زنه بگه نه طریق گپ نیست. شاهدای حادثه را نزاشته اعتراضا پرتوفته کشته سی، در زندانو کشته سی، وضعیت زندانیا را بزیب کرده سی، در درون زندان مردم چقدر از مردم پول گرفته سی تو برای سویدانکا، یعنی که سیزاتون پر مردم با تهمت زندان برده زندان کرده سی. چی دولت دوریه ای خیلی دولت دوریه که شما تشکیلش کرده بر علیه این ملت و بر علیه این مردم. بازم ایشون شرم نکرده میگه که دولتستان دولتی حقوق بنیاد و دموکراتی و یگانه و یعنی نمیدونم فلان زن رحمان فای. چی دولته ای خیلی دولته کمی دولت برای ما شما نقل کنه که اویا همین گپایی که من گفته هستم دروغه. آدمایی که استفادهشون میبره برای قتل مردم بعد در کدام حالتها گشته هستن، ما شاهدای حادثه ایم. در کدام دولت‌ها گشته هستن، چی کار کرده هستن، ما شاهدیم. همونایی که ای MVD و ای یعنی که امنیت برای قتل آدمو استخدامشون میکنه، وضعیتشون فعلا در کدام حالت ما میدونیم، ما دیده هستیم وضعیت هم قاتلا را. قاتلایی که ما زنگ میزنه گریه میکنه اکا من قاتلم، اکا من قاتل فلان آدمم، اکا من فریب کردن، اکا من ها پول دادن من کشتم، من قاتلم. زنگ زده است گریه داره، من چیکار کنم خیلی گناه کردم، من خدا نیستم که ترا ببخشم. او آدم کشتهش 5 بچه و 6 کودک داشت، برای چی کشتیش؟ اکا من فریب کردن من کشتمش. یکی از خود ما پرابلم کرده سن، من چیکار کنم؟ من مردک بره تو اعتراف کیسم. های اعتراف کرده سه، اعتراف کردن تو در پیش من یگان پاپی مسیحی نیستم که ترا ببخشم. های قاتلا های کیلرایی که استفادهتون میبرن پلتون میتین برای کار کردن، بعد یک همون کار انجام دادی هم در دنیا خوری هم در آخرت در دوزخ آتش ابدی قرار داری. این دنیا پلت میتین، این پل تمام میشه و میره، ولی اون چیزی که نزد الله از او انتها نداره. همه این وضعیت را در پیش ما نقل کرده سن و گپ زده سن. مکتب داخل شوی با پل، دختر رفتن با پل، ای مکتب طلبه با پل، نمیدونم اخی در تاجیکستان زندگی کردن برای رهسازی با پل باید راه رامیت ای مردم پل جمع کنن، مردم رامیت پل نتین. برای اینکه رحمانوف که گنرالاش و اویلش بیا اودیخ کنه، ای مردم پل جمع میکنن، راه حراس میکنن تا اینکه او بیان دختراتون رو تجاوز کنن. مردک شه پل مل نتین. رحمان علی امیرزاده در وحدت چیکار کرده است؟ چیکار کرد؟ چند برشت کشیده آورده استنش برای زمین فروشی و برای همین. بختیار نظرزادش هر روز گپ زدیم، هر روز گفتیم که همیو دزدن، همیو غارتگرن. احمد ابراهیم گرفت زندان کرد 10 سال، پدنالت خودش یگان گپ نشته است. حکمت الله زاده عبدالغفور گفت گپ 1000 بار نوشتیم که همیو آدم دزده، همیو آدم غارتگره. اخیر گرفتن ایکار آزادش کردن، یا دزد دیگر از سلیم زاده نصرت‌الله گرفتن آوردن در جاش موندن. بعد چی فایده کرده که ایتای برف گرفته، دتای بارون چیکار کرده، دتای نوا آورده مردم قرار داده. آیا همین کارا که شما انجام داده است، آیا همین کارا درستن؟ آیا همین کارا که انجام داده است؟ من گفتم که یعنی که عبدالسلام تخت‌حسین زاده پرابلم کرده است، در عمر بسنج بگیرش ای کار.
ای مردک در رو بسنج بگیرش دیگه. ما فکر نکن که ما یکون دشمن با دولت و ملتم نیستم. یا اینکه حکمت الله عبدالغفار گفتم دزدی داره، غارت داره، پرابلم داره، برای بسنجش هفته آینده بگیرش ای کار. فکر نبش داد نکه که رحمانوف پیونه کی میخزه هشار میشوه. همین که گپ زده سیم بختیار نظرزاده کل احمد ابراهیم پادستاوی دوره ای کار بگیرش احمد ابراهیم بگناه چوا مردم بگناه میبره ظلم میکنه. همین عزیزمو اپای عزیزمو گفته یعنی که بیچاره احمد ابراهیم گپ زد گازتی پای که میره شافر شروع میکنه که بروا ای کلوب بگیره بیاره گازت بخونه. گفته اپای عزیزمو گازت میخونه. برای همین گپ بجای اینکه حمایت کنه عزیزمو ای دستش غیر از ظلم دیگه چیز ناومده است. برای همین میگم که فاطمه زنی رستم هزار بار ای عزیزمو دا خوبتر ای آزاده رئیس دستگاه گپش نمیگذره. برای او را فقط ایقا یعنی که غلام حبشی باشد گفتی گپا همتری نه که بعضی زنای در عائله رحمانوف یگان دخترش انسان نبرومد غیر از ایقا پراستیتوتکا و فحشه. کدام آدمی که در خونهش میان میدونن که زنی سامونش نمیدونیم اوش هم میاد دنگرگی دیگه گفتی گپا خیلی معلوم نه که گفتی گپی که میزنیم گپایی که میگیم که نمتری گپا میرسه با فاطمه توش اون مسئله حل میشه. ولی یگان گپی که با عزیزمو یا با آزاده رسیدگی حل شدگی نیست. فقط میبراید پدر جانم تو هستی ای سری سبیل مونا پدر لعنتی گردن بلان گزی بچه مریم گرسوخته او تو کاری پرابلم مردم حل که با آزاده می نویسن اویزوف که میمونه با همه حکومت نوحیه روی میکنه که این قضیه دیده برآمده شود. قضیه ای سر خبر تو برآمده میشه واقعی شکم دم که اگه نوشگری گفتی گپوت کلی است ببین قضیه مردم نگاه کردن در کار رئیس دستگاه بالا چی واس فرق گرفته یا توتیت گمشی تمام دوشنبه را دیم نکای پدن حالت دختر مردم گمش هستن در فکر هیچ کدومش نیستی. رمضان رحیمزاده فقط وظیفه و کارش ظلم مردم که ایکی بزنم پول بگیرم ای کدوم ملا را بقبم کدوم چی را بقبم کدوم کی را چیکار کنم. ملسوی یعنی که رمضان رحیمزاده آدم شروخان زنگ زده سن مردم قطشون گپ زده سن میگن من امنیتی یتیموف پادستاوید کرده سن دولتی که یتیموف ظلم داره یا لعنتی پدر سگ مخوفی دیگه اس لعنتی ای ولی ملسوی رمضان رحیمزاده ای کار کرده سن در پشتش اور نوشتگی ای نکی چیکار کرده است میگم من امنیتیم ظلم ببینه تا کجا رفته است. این مقامات دیگه اش پادستاوید کرده است. او با کدام عقل او با کدام انصاف او با کدام دلیل شما این قدر ظلم میکنه بالای مردم ولی بازم شرم نکرده این نهاد دیگه تا پادستاوا میکنه. یتیموف کو یا پدر لعنتی مادر به خطا رفته دیگه یا منگول یکی آخر رمضان رحیمزاده را ملسو تا یا بار نگاه که ای رمضان ولی یک روز میای که ینگم بردگین ملسو یک روز میای بزمک در خونه تای خونه پرت کیس از رنگی محمد نظر صالح ووری بزمک و بچه‌ش رئیس ملسه یا منطقه در ولایت سوخت میمونه و شما دیگه همین تا رئیس تولد شدگی شما همین تا دیگه همت رئیس ملسه باید باشه مردم ظلم کنه. جیانو رمضان رحیمزاده در اینجا ملسه در اونجا ملسه این چی گپای این دولت شما با کدوم حالت آورده رسونده. برای اینکه در پیش یتیم من با قدرشم امنیتی ظلم داره مردم تا اینکه هر چی قدره که مزید مسجد زیدی ملا و زیدی اسلام بریزه برم هم قدر پیش یتیم قدرم بلند میشه. یا الله لعنت تو کنه قطعی یتیم میفتم قطعی همین ظلمی که مردم انجام داده است شما به این شکل قطعی امکان نداره دولت پیش بره. سفارتاتون معلوم پاسپورت فروشی کار کنسولگریاتون معلوم با کدوم وضعیت با کدوم حالت چی در روسیه چی در کدوم کشور خارجی دیگه است. هر روز مردم شکایت دارن از ظلم کنسولگری و از ظلم سفارت در بلژیا و در آلمان. سفیر تو کارشون فقط نیجنی گفتی گپو پویس کارش رفته است. میدونه سفیر تو چیکار کرده است در آلمان میدونه که چی گپو رفته است چیکار انجام داده است. و خدا قسم ظلمتون از اندازه زیادی بد گذشته است. ظلمتون از اندازه زیادی بد گذشته است و این ظلم شما نهایتی بد داره و این ظلم شما نهایت خیلی بد داره و این ظلمی که شما انجام داده است نتیجهش یعنی که نزدیکی قطعی میبروید. شما فکر نکنید که عین الله لن تنومی چشم خداوند هرگز یعنی که خواب نمیکند. لا تأخذ سینة ولا نوم الله پینکی نمیرود. الله منتظر است یعنی که آگاه است از اون چیزی که ظالم عمل کرده ایستند. یه آدم رفتی قپیدی بردیش دموای خونه‌ش گرفتی و 80,000 و 100,000 ش گرفتی تو اینکه پگا پلا بگی بیار گفته
یعنی که من ترا چیز میتیم تو اینکه تو گفتی گپو کدوم ملای را تماشا کرده و لعنتی همین ملسای زن میگیرن همین ملسا و تو چورشون میبرن همین ملای پدر سگز جنازش رو نکنه همینا را بگه یتیم فبگه بیا جنازش کنه من جنازه نمیکنم بگو مردک شیخ الملات تجاوز داره پدنالت نخو برای اولیم با همینا را من این ملایی که پدنالت چی گفته هستم یه واقعا پدنالتن اگر اون ملا باشه هیچ وقت تو عزت شرف دینیش نمیفروشه مسلمانی که داند رمز دین را نساید پیش غیر الله جبین را این همه پدنالتی شمس یعنی بهرام شمس‌الزاده را این لعنتی را باید یگان کوری با اسلام ارتباط داشته را باید نکنین همتری سیاوش لعنتی در نورآباد بودگی را و دیگه ملسایی که جنایت‌های انجام داده هستند یا بچه بزمک خرمک سگمک خوگمک در خوجان کارهای انجام داده است این همینا را وقتی که پرابلم شد ملا جنازهش نکن نکاحش نکن مانش بره و رنگی الکسه و رنگی متوی و رنگی ملفه زندگی کنه بگرده اینا وقتی که دینشون نمیفره از دین اسلام که بیزارن پس مانش رنگی همونو زندگی کنن تو نشه کمک کننده ای ظالما یکم ترک شعور یکم ترک انسانیت برای شما لازم است که تو اینکه کار انجام داده است کار شما به ضرر یعنی که این ملت به ضرر این مردم انجام شده است این وضعیت و این کارایی نیستن که یعنی که ما نفهمیم و ما آگاه نشیم هر دقیقه نامه و معلومات رسیده است 200 یعنی که 74 275 برنامه نامه ها مطلبش آماده تمام شده 273 پگاه نشر می شود دیگهش همون خیل نامه های دیگه و از دنغره و از این منطقه های دیگه نامه های علاهیده نشر می شود یک دقیقه ما بکور نیستیم همه کار کرده استیم همه جنایت های شما رفته است نه پروکراتور راشه موندگیم نوسنجیده نه امویدشه نه کمیته دولتی امنیت ملیشه نه سود عالیشه ما نگاه میکنم در قضیه اویشه کریمو و کوچکو کرده میتونن قاتل آیا زندان میکنن آیا بچه شامدوف یعنی که شامودین شریفوف اولیم دوام میتیم کورشه یا که به همون شکل میسته اولیم 100,000 گرفتگی نگاه که 100,000 تا دکجات میزنیم پدنالت برای قتل آدم هم اکشن میگه که دودی گنراتور کشتهستش با قطعی دودرش قتل انجام میده قطعی اکش دولتیار تو که شما ظلم میکنی مردم فکر میکنی مردم توپوی هم گوسپندن نمیفهمن ظلم شما انجام میدی تری گپ نیست هیچ وقتی کار شما پنهان نمیمونه میگه قطعی خائنا کار نکنی قطعی ما خائن نیستیم ما حامی همین مردمیم تو حمایتش نکردی دختر شکشتی با رفتی پول دادی جنایت آزاد کرده ایسای شکایت میکنن مردم منطقه با ما انمو دل همو پدر و مادری که دختر شکشته شفا میو از حق به حق دار رسیدن اگر میدونست که پروکراتورا یعنی که کار درست حل میکرد تری کار نمیکرد بگو که بیت ما توری حل کنم پول نگیرم تو اینکه همین مظلوم حق به حق دار برسه ولی وقتی تو پول میگیری لعنتی ولی وقتی تو جنایت انجام میدی جنایتکار را حمایت میکنی تو فکر میکنی که این مردم خائن گفتن تو قطعی اصلاح تماس نبروی گفتن تو فایده میرسونه نه ای سود قبادیان یک نمود معلوماتو این قدر چیزای رسیده است تو بس گفتن ولی میبینی به قریبی چی چیزا نشر میشوه ای کروگی سودی اولی کشور ای معشوقاش از بسیار معلومات جالب و دقیق رسیدگیه تو که هر روز مقاب زده اسم جنایت با جنایت به یک شکل روپوش میکنن به یک شکل رفته ایستن حبیب الله واحدزاده مردک بره کار که فهمیدیم 40 تا خونه داد شنبه پورا گرفتگی دیگه کارا دیگه شدی نم بگی اگه من چسنی و من کسل من ممبرم باید چسنی کار کنم ممبری میره به خدا قسم این وضعیتی که تو انجام داده است در پیش الله جواب میگوی قاضی در آتش جهنم اگر عادل نباشه وقتی تو قضیه‌ای که پول گرفته است یا پرابلم کرده است مردم اینه که مردک شکار که جنایتکار بگو دلش بکشو نگو که او خشتبار پیشوای او شپیلی ویلی میکردگی قیل اسبه یا که کلیاپاترا شه یا آیت دیگه شه مردک بره کار که یا میترسی از فر خالی که برای تو یگون آدمی دیگه بیا با گفتی گپا یگون کار خوب انجام بتیه وقتی تلخ کفی میترسی یعنی که نگی وظیفه گرفتی مردک بره کار که نه اینکه کمک کننده ظالما باشی رمضان رحیم زادهش که گفتی گپا ما 20% آدمش میدونستیم نه که فهمیدیم این هم یک کانچینی دیگه بوده است هر کزامی که کمک میکنه و همراه یمی پلیدا کار میکنه باور کنه در ظلم امیو در نزد الله جواب میگه در نزد الله در ظلم امیو جواب میگه
چون که در ظلمی که اینا انجام داده هستن تو شریکی. هی الله پاک تا کی این مردم ما بگیم ولی بازم گفتی گپا ما یک خط و سکرایو گفته خاک من هیچی نمیگن. به خدا روزی همت میرسه، نوبتی همت میرسه. فکر نکن نوبت نمیرسه، نوبت تو هم خواهد رسید. این طریق فکر نکن که نوبت تو نه که نمیرسه. نوبت تو میرسه و نوبت تو خیلی نزدیکه. یک ما در اروپا در شنبه خونه گرفته گشت است، بیزنس کرده است. ما هیچ کس مخالف بیزنس نیست. در فکر مبارزه باش، در فکر وطنت باش. در فکر وطنت بودن قطعی فیروز همکاری کردن نیست. در فکر وطنت بودن قطعی کنسولگری و سفارت همکاری کردن نیست. کنسولگری و سفارت ها نماینده ظالم رحمان در منطقه ها هستند. تو باید بدانی که ظالم امینا هستند. پس تو باید کار انجام بدی که در اون کار چی است؟ سببی یعنی که منفعت، سببی کارهایی که باید انجام شود تو باید مردک باشی و در این کارو باید کار خوب انجام بدی. نه اینکه مانند عروس بره بشینی در جا فقط وظیفت خدمت کردن برای مقامات رحمانوف باشه. و این شکل قطعی دیگه امکان ندارد که کار پیش بره و این به منفعت کارمون باشه. خوب بیننده عزیز گرامی، دیگر از این بیشتر برنامه‌مون ادامه نمیتیم. ان شاء الله خداوند زنده‌مون نگه داشته باشه. روز چهارشنبه بازم در خدمتتون هستیم و در گذاشتن لایک و نظرسنجی ان شاء الله که اشتراک کنید تا اینکه نظرسنجی که نظرها سنجیده میشوند و این به منفعت مبارزه، به منفعت کار، به منفعت آن چیزی که میتواند برای آینده مبارزه باشد. در تلگرام اصلاح ابونه شوید، در اصلاح لایف ابونه شوید. ابونه شدن شما سبب بیشتر شدن عدد بیننده و آگاه شدن یک انسان ناآگاه دیگر میگردد که اون سبب آزادی ما امکانی بدنش وجود دارد. پس ما یگان احتمالات باید که دور نکنیم و همه احتمالات باید یعنی که بتیم برای هر یک نفر. چرا؟ چون امکانی یک برادری از ما و شما میتواند کار انجام بدهد که در آزادی این ملت و این وطن و این مردم کار میتواند انجام بدهد که هیچ نفر ما و شما تا امروز کار انجام ندادیم. خوب بیننده عزیز گرامی، تا اینجا برنامه ما به پایان میرسد و دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این ملت خوابیده را بیدار کند و الله سبحانه و تعالی تمام عزت و شرف در اختیار این ملت قرار بده و ظالمان این مردم و ظالمان این دولت ما را به کیفر اعمالشون برساند و خداوند بدترین نتیجه بر زن و فرزند ایشان نشان بده تا اینکه نمونه عبرت برای اونها شود. وقتی میگن که زنی علیشیر میرزا نباتوف مرد، قطعی دختر بیگناهش، انا همین خیلی بفهم که سبب جنایت های انجام و مکرری ته سببی کشته شدن و به یک وضعیت بد گرفتار شدن نزدیکای تو میشوند. برای چی؟ به خاطر اینکه عذاب الله وقتی رسید به تنهایی نمیرسد، اون عذاب عامه میرسد، به همون عائله، به همون منطقه میرسد. پس ظالما باید عبرت بگیرن تا اینکه این عبرت خوبه برای ظالمانی که در ظلم این ملت با تمام وسیله و راه استفاده بردن تا اینکه این مردم از ظلم کنن. خداوند این ظالما را به کیفر اعمالشون برسان و هر جنایتکاری که جنایت میکند، خیانت میکند به این وطن، به این ملت، الله سبحانه و تعالی سرنوشت بد و بد و بدی را براشون نوشته بگردان. الله زندانیان بیگناه ما را از زندانهای رژیم منحوس رحمانوف نجات و آزاد کند. الله سبحانه و تعالی همه اون افرادی که در زندانها قرار دارند و در وضعیت‌های بد و بد قرار دارند، الله سبحانه و تعالی آنها را از زندانهای رژیم منحوس قرار آزاد بکنه و الله تمام بیگناهان این ملت که با تهمت‌های دروغین و ساخته و بافته گرفتار شدگی هستند، در ایزولاتورها، در سیزاها قرار دارند، الله ایشان آزاد بکنه و الله رحم در دل این ظالمان بتیه تا اینکه سبکی برای این ملت و مردم نصیب و روزی بگرداند. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.